سلام دوستای عزیز. بعد از حدود 3 ماه دوباره برگشتیم. از اتفاقاتی که از دی ماه به بعد افتاد واقعا ناراحت و متأثریم. و از صمیم قلب امیدواریم هرچه زودتر این شرایط سخت تموم بشه و روزهای آرومتر و بهتری برای همه برسه. فقط خواستیم این رو هم بگیم که ویدیویی که قراره ببینید قبل از دی ماه ضبط شده. اما چون میدونستیم خیلی از شما توی این مدت به این محتوا دسترسی نداشتید، تصمیم گرفتیم حالا اون رو منتشر کنیم تا بتونید ببینید. ممنون که مثل همیشه همراه ما هستید. امیدواریم از دیدن این ویدیو لذت ببرید. آره، من خودم خیلی دوست دارم که اگر یه زمانی بتونم که با آدم‌ها شیر کنم حتما این کار رو بکنم. به شکل اسپسیفیکی مثلا کار من اینه که بیام و از LLM ها Large Language Models واسه این کار استفاده کنم. خیلی جالب بود واسم. ایستی تو سایتیشن خورد، یعنی توی بودم وایت پیپر الکی دارم دیدم که مثلا بتونم اپلای کنم. اونجوری هم نترسونشون ما این اونجوری که اپلای نمی‌کنم. ولی الان میگم نه الان میگم که چیکار میشه کرد. ما خوبی؟ چطوری؟ مرسی، ممنونم. تو خوبی؟ مرسی قربونت. مرسی که دعوت منو قبول کردی، اومدی و خودت هم خیلی پیگیر بودی و جزو معدود مهمونایی بودی که خودت هم پیگیر بودی توی این گپه باشی و خیلی من دوست داشتم اینو واقعیت، چون بعضی یادشون میره یا به هر دلیلی، حالا مثلا یادشون میره قاعدتا دیگه، وگرنه همشون دوست دارم که اون تجربه‌ای که دارن رو با یکی شیر کنن. من زیاد نمیخوام حرف بزنم اینجا. اگر سوالی داشتم ازت میپرسم. بس میخوای خودتو معرفی کن و ببینیم از بچگی تا الان چی کار کردی و کجایی چی کار میکنی. آره حتما مرسی که منو دعوت کردی. داره من قربونت. حالا خودم معرفی کنم. معین هستم و الانم کانادا هم تورنتو هم. احمد رو حضوری دیدم توی ایونت این چی بود، AI Thinkers بود، هر دومون داشتیم ارائه میدادیم. آره خیلی خوب، خیلی چیز به نظر خوبی بود که هم دیگه رو می‌دیدیم. جالب خیلی بود. خوشحال شدم. و من خودم خیلی دوست دارم که اگر یه زمانی بتونم یه چیزی با آدم‌ها شیر کنم حتما این کار بکنم. فکر کنم حدود مثلا 1.5 سال پیش آره 1.5 سال پیش بود یه پادکست من رو دعوت کردن که اتفاقا بچه‌های دانشگاهی بودن که من تو ایران اونجا رفته بودم، بچه دورامو گذرونده بودم. بعد خیلی داستانی که اونجا داشتم میگفتم یه جورایی حس کردم نصف اون، چون تازه اونجا آفر یه کار جدید رو اکسپت کرده بودم و چون هنوز رسمی نشده بود حتی نگفتم اصلا کجاست و اینا. بعد حس کردم دلم میخواست که ادامه اون داستانه باشه برای کسایی که اینترست دادن. ولی آره خلاصه من دوباره یک شروع دوباره. آره من معینم، خلاصه الان ماشین لرنینگ انجینیر هستم توی تورنتو برای شرکت اینستاکارت کار میکنم. حالا اگر خارج از نورس امریکا باشن بچه‌ها شاید ندونن اصلا اینستاکارت داستانش چیه، ولی یه شرکتیه که آنلاین گروسریه، یعنی لیدینگ کامپنیه تو آنلاین گروسری، یعنی اصلا شماره یک دلیور کردن آنلاین گروسریه که کارش خیلی تخصصش خیلی اینه که آقا ما گروسری رو ببریم و مردم سفارش بدن خیلی راحت به دستشون برسه. شبیه اسنپ مارکت دیگه بخوای حساب کنی. تو ایرانش میشه اسنپ مارکت. آره من یادم که اسنپ تو ایران تاکسی و غذا میگرفتم، ولی شاید یه ذره از این تقریبا جدید آره. بوده. فکر کنم 5 6 سال پیش راه افتاد اسنپ مارکت. آره یه ذره از اونها عقبم. آره فکر کنم حدود زمانی بوده که من داشتم میمدم کانادا. آره دیگه خیلی چیز ندارم، ولی آره اگر شبیه اسنپ مارکته که آره پس دیگه بچه‌ها میدونن اون شکلیه. بعد من توی کار ریکامندر سیستم های پیشنهاد دهنده فکر کنم فارسیش میشه، که خب چه محصولی رو به چه یوزری نشون بدیم. به شکل اسپسیفیکی مثلا کار من اینه که بیام و از LLM ها Large Language Models واسه این کار استفاده کنم که حالا خیلی این چند وقته هی راجبش ارائه دادم، این ور اون ور بلاگ پست نوشتم اگر اینترستد بود کسی بخونه، یا یوتیوب ویدیو ضبط کردم یه ذره راجب کارایی که کردم و فعلا کارم اینه. حالا اگه بخوایم میتونیم برگردیم یکم عقب‌تر. آره برگرد عقب. اصلا بگو که چی شد اصلا اومدی تو این حوزه، چرا نرفتی مثلا هنر بخونی؟ خب چی باعث شد که تو اومدی تو این حوزه؟ اون تلنگر بهت خوردش؟ اینا رو برام بگو. آره حتما. من هر روز فکر میکنم چی باعث شد هنر نخونم، چون الان چون خیلی همیشه تو زندگیم با هنر خیلی در
خب ارتباط بودم اتفاقا. حالا فکر کنم یه جوابی که شاید الان انتظارشو نداشتی، ولی آره خیلی از دقیقا من توی تعجب کردم. بچگیام خیلی همیشه تو کار نقاشی خیلی شدیدم. فقط هر موقع مثلا بیکار بودم یه دفتر رو میشه شروع کردم نقاشی و مثلا الان مامانم هی واسم از ایران چیز میفرسته، اینقدر مثلا رو هم فقط دفتر نقاشی های منه. بعد از اون حالا اومدم راجع به هیستوری کاری بگم، ولی شد هیستوری هنری. بعد از اون زدم تو کار خوشنویسی، سالها خوشنویسی با قلم و خودکار و اینا. قلم اینجوری کات و می‌کردی میذاشتی آره بغل دقیقاً میتراشیدم، دقیقاً همون بود که اونو البته مادرم انجام میداد، خیلی جالب بود، خانوادگی زدم تو کار خوشنویسی. بعد سالها اونو انجام دادم، میرفتم نمیدونم مسابقات استانی خوشنویسی. بعد خب از اونم حالا موسیقی رو شروع کردم، الان سالهاست گیتار میزنم، ولی ایول ولی آره ولی هنرمند فکر کنم این مهندس پارسال نبود هنرمند. که آره من آره این فکرشو پارسال نبود نمی‌کردم که مثلا بکنم که تو این گزارش شد. فازا بری واقعیت. نه آره نه، من خیلی همیشه با هنر در ارتباط بودم، چون اصلا خب خانوادگی هم همینطور، هم مادرم تو کار موسیقی بود، هم داییم خیلی شایدن تو کار موسیقی، از 40 سال ساز میزنه. بعد آره ولی نرفتم هنر آخر. آینده اومدم هنرمندا رو مهندسی. دیدی فکر کنم. نه میدونید مثلا به خودم میگم آره من اینو خیلی دوست دارم، ولی آیا چیزی هست که بتونم روزی آره مثلا بیشتر از 2 ساعت انجامش بدم؟ دیدم نه نمیتونم. یعنی همیشه واسه من اینجوریه که من مکسیموم زمانی که میتونم صرف هنر یا مثلا گیتار 1 ساعت 2 ساعت بیشتر در روز اینطوریم که دیگه خسته شدم و دیگه نمیتونم. واسه خب همین دیدم که ولی نه، مثلا این برنامه‌نویسی رو روزی 10 ساعت هم انجام بدم انجام دادم و خسته میشم ولی میتونم. ولی اصلا شاید هنر و اینا اینطوری هم نیم ساعت 1 ساعت دیگه نمیتونم. بعد آره دوران ابتدایی راهنمایی دبیرستانم که خیلی توی این ایران که همه خودتون احتمالاً چیزی در جریانید که آره باید همه برن نمیدونم مدارس سمپاد و نمیدونم بری الاهلی و همش داشتیم درس بخوندیم این آزمونا رو پاس کنیم. بعد آره دبیرستانم و سمپاد بودم، بعد تو ریاضی هم سنبادی خوندم. بودی. همه سنبادی‌ها اصلا راهاشون مشخص بوده. من با هر کی مصاحبه کردم سمپاد بوده راهش مشخص بوده و آخر سر رسیدن آره به یه شرکت‌های ذره خوب، به کمپانی‌های خیلی خوب رسیدن کار میکنن. آره میتونم خب بگم که میدونی یه استراکچری شاید برات درست میکنه که یه ذره آره مثلا میفتی تو کار خیلی تلاش و اینجورا. حالا میتونه هم خوب باشه هم بد باشه، چون خب از قسمت بدش اینه خیلی معمولا حالا آدم‌هایی که من خودم می‌دیدم خیلی هممون یه جورایی آدم‌های کمی مضطربی در انتها عذاب در میایم خب و این استرس استرابه رو یه ذره تو آدم میکاره از اون اول. ولی خب از اون طرف اون استرس استرابه هی پوشت میکنه که موفقیت بیشتری به دست بیاری. یه آره حالت یه سری بدی‌ها داره یه سری خوبی‌ها داره. ولی آره اونجا خلاصه ریاضی خوندم. ولی من فکر کنم سال دوم دبیرستان بودم که موقع حالا چیز بود، فکر کنم حدود 2000 و چند میشه 12 13 میشه. اونجا مثلا تازه استیو جابز فکر کنم فوت شده بود. من اصلا اون موقع مثلا 2011 بودش. 2000 آره من چون خودم یادم میاد که مثلا 2013 فکر کنم 12 وارد دبیرستان شدم، مثلا 1-2 سال گذشته بود. بعد اون 2011 کتاب زندگی نامش اومد بیرون، اون که خیلی تو ایران هم خیلی مشهور فکر شد و کنم چیزو خوندی تو سایت نارنجی بود اون کتاب رو که خوندی. آره همون آره والتر آیزاکسون. و خلاصه من دبیرستان بودم و من اصلا نه تو کار گوشی اپل بودم نه محصولات اپل، نه اصلا همیشه تو کار اندروید و ویندوز بودم همیشه. و حتی تا همین امسالم تا همین پارسال هم همینطوری بود، همه محصولاتم غیر اپلی می‌خریدم که ای خیلی حال بابا. نمی‌کرد. بعد ولی اون کتابم خوندم دیدم یه چیز جالبه، یعنی مثلا دیدم که چه دنیای جالبیه، دنیای مثلا کلا سیلیکون ولی و نمیدونم آقا استارتاپ و محصول بسازی بفروشی. یه دفعه خیلی اینترستد شدم به اون و از دوم دبیرستان دیگه اصلا دوم سوم دبیرستان چه بودم که دیگه بیخیال، من فقط میخوام این کارا رو بکنم و دیگه یه جوری اصلا یه ذره بیخیال مثلا مدرسه هم شدم. خب بودم که خب مثلا دارم وقتم تلف میکنم، چرا دارم نمیدونم آقا حالا درس‌های مختلف رو نکوبیم. ولی من مثلا شیمی خب خیلی چیزی که خیلی چیز ضروری حیاتی، خیلی شیمیدان‌های کار بزرگی دارن می‌کنن، ولی مثلا من که می‌خواستم آقا وارد حوزه کامپیوتر شم همیشه به خودم لازم گفتم نداشت. بشه درد من می‌خوره. آره بشه درد من می‌خوره. من یکی حالا بگیم مثلا می‌خوام برم توی اپلاید کمیستری و مثلا کامپیوتیشنال کمیستری و اینا، خب من قصدش هم نداشتم ولی اصلا به دردم نمی‌خورد. همیشه اینطوری بودم چرا دارم اینو می‌خونم، چرا دارم نمیدونم عربی می‌خونم، چرا دارم شیمی می‌خونم، چرا مثلا فیزیک من خوشم میومد و برنامه‌نویسی و از همه چیز دیگه خوشم
آقا نگاه میگه بعدم فیزیک که میمد. جذابه. آره. برنامه‌نویسی بهتون چی یاد میدادن تو حالا ما سمپا؟ خوشبختانه چون مدرسه سمپات بودیم سال اول دبیرستان به ما سی پلاس پلاس یاد دادن. البته اوه هم دمشون خوشبختانه هم گرم. متاسفانه چون خیلی آره سنگین بود. خیلی خیلی سنگین سنگینه. بود. منم خیلی اون موقع اصلا نفهمیدم داستان چیه. یه دفعه با سی پلاس پلاس شروع شد. مثلا اینا چیه و اینا اصلا چه خبره و اینا. مثلا یادم یه سری چیزای گرافیکی باش می‌ساختیم، نمیدونم دایره بکش، بعد نمیدونم اون دایره آره رو توش یه مربع نمیدونم بزنی، از این کارا. جالب بود به نظرم، باحال بود. یه معلمی هم داشتیم آقای حریریان. آره همچنان به خوبی ازش یاد میکنم. خیلی خیلی به نظرم موثر بود شاید برای اینکه من تو برم سمت کامپیوتر. و آره اونو گذروندیم. بعد سال مهم. سوم برگشتیم ولی دوباره ویژوال بیسیک خوندیم. فکر کنم سال سوم همه ریاضی‌ها اگه اشتباه نکنم همه مدرسه ها ویژوال بیسیک رو درس میدادن، آره حداقل آره اکثرش. آره اونو هم خوندم. من یه داشتیم. ذره من همیشه آره یه ذره باش چیز شدم دیگه. یه ذره دیدم که باحاله و من کلا از این چیزا خوشم میاد و اینا، از این مهم. کاره. و نهایتا تصمیمم گرفتم که برم کامپیوتر. ولی خب از اونجایی که اتفاقی که افتاد این بود که از اونجایی که من بیخیال مدرسه شده بودم در نتیجه کنکور بدی هم دادم. یعنی نهایتا این خیلی یک پشن خوبی بر من ایجاد کرد. ولی از اون ور کلا بیخیال خانوادت مدرسه چی شدم. گفتن؟ خانواده من کسا اینطوری بودن که برو تجربی و دکتر شو و اینا. دکتر شد. آره کلا من فیلد همیشه فرق بودم نه میگه. من نه تجربی میشم نه دکتر میشم. ولی آره خب به هر حال نگران بودن دیگه. اونم میخواستن که مثلا من کنکور خوبی بدم دانشگاه خوبی بدم. شاید حقم داشتن. و خب ولی من یه برنامه دیگه ای برای خودم داشتم. خب داری بودم بیخیال من اصلا این کار نمی‌کنم. فقط ببخشید قبل اینکه ادامه بدیم من صدای خودم رو یه ذره میشنوم. اون اوکیه؟ اوکی درست میشه. آره اوکی چون من اوکی این بعدم خب خوب میشه. اوکی خب حل. آره بعد خلاصه آقا رسیدیم به اینکه آره سال کنکور شد و من اصلا خیلی داشتم دیپرس میشدم کلا. چون مثلا حالا قسمت بعد علامه هدی رو یه ذره بگم. آقا کلاس ما مثلا یا حداقل ورودی ریاضی 2-3 نفر بودن مثلا این قلمچی رو حالا هی منشن کنیم. آقا تراز اینو مثلا بالای 8000 میشه. میدونی اصلا یه چیز عجیبیه. یعنی مثلا خیلی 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 من اونطوری بودم. 8000. خب همون بعد فکر کن 2-3 نفر بودن. بعد مثلا بقیه کلاس نصف کلاس به بعد بالای 7000 بودن. و خیلی اصلا یه پیریشر عجیبی بود. چون مثلا همه دارم شاید یه 2 تا علامه علمی کلا داشت. و علامه علمی یکش هم 30 سال بود علامه علمی دوش تازه تاسیس شده بود. تو کجا بودی و گفتی؟ من علامه یک بودم که همین سمپات. بعد همه علامه تاپ تقریبا همه علامه تم نمیگه همشون ولی اکثرشون اینجا بودن. و خیلی پریشر زیادی بود و من هم اینطوری بودم که بابا من اصلا نمیخوام دیگه بخونم و اینا. ولی خیلی چی میگن خیلی ناامید کننده بود که مثلا همه هی دارن بالای 7000 و 8000 اصلا تو آدم. تراز چند بود اون موقع امتحان میدادی؟ ببین من اصلا بین 5 تا 6 بودم. یعنی این مثلا من خیلی به بودی. ندرت بالای 6 میشدم. من مثلا 6,200 میشدم میرفتم پیش پشت. حال کردی این هفته رو؟ بعد آفرین. هفته بعدش 5,500. دقیقاً راستش منم تو همین حالت بودم. یعنی اگر امیدوارم الان یه نفر اینو بشنوه و بفهمه آره که این خیلی ترازه به اونا واقعا نیست. آره به اینا نیست واقعا. ولی آره من اصلا هیچ وقت موفق نمی‌شدم. اصلا این عجیبی بود واسم که چطور ممکنه هم فیزیک رو خوب بزنی هم عربی رو خوب بزنی هم شیمی رو خوب. اصلا عجیب بود. مثلا آقا آره پشن تو چیه؟ تو مثلا ریاضی دوست داری یا شیمی دوست داری یا عربی؟ چجوری داری همه رو خوب میزنی؟ اصلا عجیبی واسم بود. و واسه من اصلا در مغزم نمی‌گنجید که من بیام و همه اینا رو در سطح عادی یاد بگیرم اصلا. و خلاصه اینو آقا ما کنکور خوبی هم ندادیم. خب فکر کنم اصلا رتبه‌ام شد فکر کنم بین 3 الی 4000 شدم. و در منطقه 2 بود همدان. و کاری که کردم گفتم آقا من یا میرم تهران، من حالا اهل همدانم، یا میمونم همدان. یا خلاص تهران یه دوستا جا رو زدم نشد. می‌خواستم فقط کامپیوتر برم یا نهایتا اگه کامپیوتر نشد برم بعد یه شبیه کامپیوتر رو. آره بعد شدی. آره چون خیلی دوستامونم که من همکارمن بعد خوندن. یعنی خیلی منم برق میتونه خوندم. پس خودت در جریانی. آره بعد دیگه چند جا تهران زدم. بعد دادم همدان کامپیوتر درجه گرفت و خلاصه آره رفتم دانشگاه بوعلی همدان. و خب بوعلی همدان حالا دوباره این داستان بوعلی رو تعریف کنم.
دانشگاه نمیگم دانشگاه بدی بود، ولی دانشگاه بود که مثلا اینطوری بچه‌ها توی فاز مثلا اکثریت توی فاز درس خوندن شدید نبود و منم داشتم از علامه حلی و نمیدونم اون داستانا میومدم، مثلا منتالیتیمون خیلی فرق داشت، خط تو دیگه فکریمون. اونجا تاپ بودی دیگه، همون 9000 بودی دیگه اونجا. آره من اونجا شدم آره من اونجا شدم اون. و البته یکی دو سال اولش هم من خیلی دوباره اونجا خیلی اصلا روحیه‌ای نداشتم، اینطوری بودم که خب کنکورم خراب شد و الان دیگه هیچ کاری نمی‌تونم بکنم. آره اینم اضافه کنم دوباره در هیستوری بخش بعد هیستوری خودم اضافه کنم. من فکر کنم معدل ترم اولم شد 13، معدل ترم دومم همیشه 12 13، یعنی تو دقیقا خیلی این من بودی. آره یعنی با شاید این تفاوت که فاصله من علامه حلی و سنباد نبودم، من چیزایی که تا الان میگی شبیه من بوده. یعنی فاصله زیادی واقعا با چیز نداشتم که یه موقع مشروط شم. بعد آره. خیلی اصلا خیلی حالم گرفته بود که آقا چرا ما مثلا کنکورم اینطوری دادم و این مثلا چرا یه کجا سال رفتم ثبت و نکردی؟ نه آقا من میخواستم برام تو کارم کامپیوتره، یعنی تو کلا اصلا برام برنامه مهم چیده بودی. آره همزمان هم ناراحت بودم که مثلا دانشگاه مثلا شاید تهران نبوده، ولی همزمان هم اینطوری بودم اب نداره مثلا چیز میکنم. و از همون سال اول افتادم تو کار برنامه نویسی اندروید، خیلی پیگیر آفرین. بودم تو دانشگاه. یه تیمی با بچه‌ها داشتیم یه اپ می‌ساختیم که کم کم لانچ شه و اینا. یه بازی بود اسمش چی بود، چجوری یاد کویز آف گرفتی معین؟ خیلی کاملا سلف استادی، یعنی من یعنی مثلا اومدی کتاب و یوتیوب و اینا طبق نرمال؟ یوتیوب و دوره آنلاین و اینا. حالا بس دقیقا یادم اها. بیاد چیکار کردم. خیلی آره خیلی دوره آنلاین دیدم، فکر کنم یودمی مثلا یه برنامه‌نویسی یودمی. اندروید داشت اگه اشتباه نکنم اونو دیدم. بعد از اون یوتیوب خیلی رندوم نگاه می‌کردم. جاوا بعد کد برنامه میزدید شما درسته؟ آفرین جاوا بود. جاوا بود که بعدن کاتلین اومد. کاتلین اومد. آره من واقعا دانشگاه ما سی پلاس پلاس یاد میداد و من اصلا جاوا اصلا دانشگاه ما یاد نمیداد. الان بعدا دیدم نه. اکثر دانشگاه ایران دارن جاوا یاد میگیرن تو تهران، مثلا دوستان شهید بهشتی خیلی بود خیلی دوباره جاوا جاوا. خفنه. آره جاوا آره خیلی خفنه زبان تره. خوبی. ولی خلاصه من مثلا با اینکه نمره‌های خیلی خوبی نمیگرفتم توی یکی دو ترم اول دانشگاه، ولی از اون هم اولش زدم تو همون برنامه‌ای که داشتم و گفتم آقا من این کارا رو میخوام انجام بدم و بعد از خودم اینکه مثلا جوین یه استارتاپ چیزی شم. آفرین. توی همدان بعد مسابقه بود تو دانشگاه رفتیم شرکت کردیم، برنامه‌نویسی اندروید بود که از این مسابقه چیزا بود، چی میگن بهش اصطلاحش یادم نمیاد، ولی مثلا دو سه شبانه روز نمیخوابی قشنگ پشت هم. من رفتم اونجا. یه سری استارتاپ ویکند بودش که آره مثلا از صبح تا شب صبحونتو می‌خوردی اونجا، شروع کردی به کد زدن، بعد ناهارتو می‌خوردی، بعد دوباره کد می‌زدی تا عصری، تا 3 روز بودش. تو قزوین من رفتم دانشگاه باراجین. بعد اپمون شد دوم توی اونجا. چه اولیش یه خوب. چیزی شبیه زودفود شد. اون موقع زودفود بود، اسنپ فود نبود هنوز. آها. بعد ما نت پارک بود، هوشمندسازی پارکینگا بودش که پارکینگا قبل از اینکه مردم بخوام برن هی بیان تو صف وایسن تا برن داخل پارکینگ، از قبل اینو رزرو کنن، شماره پلاکشون رو بزنن، از طریق یه گیت دیگه دوربین چیز کنه، پلیتش رو ببینه، پلاک ماشینو، بعد اگه مش بودش در رو باز کنه بره تو دیگه، تو اون صف طولانیه نمونه. یه همچین ایده بود. آره که معمولا هم نمیشه تو ایران هم چیزایی. داشتم نذاشت. میخواستم بپرسم آخرش چی شد. نه نشد. نه شهردار موقع قالی باف بودش، گفت اون موقع شما یعنی حالا اون که خودش که نمیگه که آخر سر به ما این حرف رو زدن که شما اون موقع اطلاعات مردم رو دارید، شماره رو دارید، اسمو دارید، چه میدونم ایمیلشون رو دارید، پلاک ماشین رو دارید، نوع ماشین هم دارید. نه نظر امنیتی یه ذره چیز شد براشون، ترسناک بودش قاعدتا. شما چیکار کردین؟ چی ساختیم ما؟ حالا من اصلا یادم نمیاد چی ساختیم حقیقتش. فقط خیلی واسم جالب بود که اون 3 روزه اونجا بودیم و خیلی آره. باحال بود. 3-4 نفر بودیم. من اصلا یادم نمیاد چی ساختیم حقیقتش. برنده نشد اینو بخوام بگم. ولی فکر کنم یه جایزه بهمون دادن، جایزه پرتلاش ترین یه چیز خیلی خنده‌دار بود. دلیلش هم این بود که نصف تیممون همزمان داشتن مسابقات ACM برنامه‌نویسی بود. اونا تو اونم بودن. بعد از روز اول اونا رفتن. بعد دیگه من 2 نفر 4 نفر بودیم، یه دفعه 2 نفره دیگه بقیه‌اش رو ادامه دادیم. و یه دفعه تیممون نصف شد. ولی جایزه بهمون میاری چی میگن honorable mention بود. آفرین به شما. چی حالت آفرین
ولی اونجا من با یه تیم آشنا شدم، یه تیم آقا استارتاپی بود، یعنی یه استارتاپی بود که مثلا حالت اسپانسر اینجا بود که همین تو همدان هم بود. وقتی که یه ذره با اونا حرف زدم و اونا اینترستد بودن که من بیام مثلا باشون کار کنم و اینا، یه ذره حالت قرار بود اینترنشیپی مثلا باشون برم، یه ذره رفتم و اینا، بعد دیدم که آقا یه ذره اونجوری که فکر میکنم نبود. یعنی مثلا خیلی اسلوتر از چیزی بود که فکر میکردم، خیلی مثلا پروژه ها جذاب نبود. منم اینطوری بودم خب از به نظر میاد که اون چیزی که میخوام حداقل تو همدان که نیست. بعد از اون طرف خب من 4 سالم که قرار لیسانسم برات بخونم، نمیخوام ول کنم. ما اتفاقا یکی دو نفر تو تیم دانشگاهمون داشتیم که ول کردن لیسانسو و رفتن جوین یه سری استارتاپ‌ها تو تهران شدن. باحال بود به نظرم اون موقع. به نظر کار خوبی بعد می‌کردن یا کار بدی کردن الان تو این جایگاهی که هستی با فکر الانت؟ راستش الان خب من میدونی من فقط میتونم خودم رو چیز کنم، یعنی بگم اگر من جای اونا بودم این کار میکردم یا نه. آره خب دیگه نه، خودت. این کار رو نمیکردم، چون من مثلا به این نتیجه رسیدم که آقا توی ایران من نمیتونم، مثلا به این نتیجه رسیدم که من چیزای باحالی هست. مثلا اون موقع خب تهران شرکت‌های باحالی داشت لانچ میشد، حالا مثلا آره. سال چند بود 95 بود، چیز استارتاپی در جریان بود ایران واقعا. حالا شاید الان یه ذره کمتره خیلی، ولی اون موقع باحال بود. اون موقع بعد ستاری بودش مسئول چیزایی که برای استارتاپ بودش، سورنا ستاری بودش که معاون رئیس جمهور بود فکر کنم و کارهای، یعنی اون خیلی روی استارتاپ ایران اون سالا خیلی کمک میکرد که بیاد بالا. الان واقعیت منم نمیدونم، اون موقع خیلی استارتاپ بود تو ایران. آباتک بود تو آره. ایران، نمیدونم الان آباتک هستش یا نه، که یه دونه حالت اینکیبیتور شبیه وای اینکیبیتور بودش که کمک میکرد به استارتاپ‌ها. اون موقع خیلی همه تو جو استارتاپ بودن و اون شایان شلیله و ای نتورک و نمیدونم اونا یادم، اونا جزو اولین استارتاپ‌ها اومدن بالا. ولی واقعیت الان رو نمیدونم چه جوری شده اصلا. آره منم مطلع نیستم، ولی اون موقع یه چیزی بود و خیلی از بچه‌هامون هم یا مثلا همزمان کار میکردن میرفتن میمدن، یا مثلا یکی دو نفر رفتن لیو دادن کلا رفتن. و به نظر منم باحال بود، ولی من نمیخواستم دانشگاهمو ول کنم، مدرکمو ول کنم و تصمیم گرفتم درس بخونم و اپلای کنم و مثلا ترم 3 دانشگاه بود فکر کنم. من با یه سری دیگه دوستان دانشگاه شریف بودن، با اونا هم یه کاری داشتیم انجام میدادیم، یه اپی داشتیم انجام میدادیم، با اونا هم میرفتم میومدم، مثلا چند بار رفتم تهران. اونم بعد نبود، خیلی چیزایی یاد گرفتم، ولی نهایتا دوباره به این نتیجه رسیدم آقا مثلا به جایی نمیرسه، مثلا اون لیدرشپ وجود نداره، نمیدونم آره. هیچکی جدی نیست الان تو کار، همه دانشجوییم، هیچکی مثلا اون فاز این که آقا مثلا مثل مارک زاکربرگ که بیاین فیسبوک برای اصلا اون چیزی که ذهن من بود اصلا دیدم در گروه واقعیت نبودش تو ایران دیگه، گروه نمیتونستی بسازی، همه میخواستن یه سری کارا رو انجام بدن فقط پولدار بشن. اون فانی که استارتاپ بود خیلی تو تیمای کمی دیده میشدش واقعیت، که هم که تو میگی دوره هم باشه، هم با هم دیگه شب تا صبح کد بزنن، غذاشون رو بخورن، کیف کنن، بازی کنن. خیلی کم بودیم تو ایران. آره فکر میکنم یه دلیلش هم اینه، مثلا به قول اینجا این ونچر کپیتال درست حسابی هم نبود. اینجا مثلا تو میری میگی آقا من دارم این کار میکنم، بعد یه فاندی بهت میدن، یه گایدنسی بهت در ازاش میدن، به ازای اون مثلا سهمی داری بهت میدن، علاوه پولی که بهت میدن مثلا یه نفر یه راهنماییت میکنه، مثلا یه سری گل برات میذارن دیگه، نمیدونم وکیل داری. تو ایران مثلا خب اینا رو یا نبود یا اگرم بود سخت بود دیگه، یه ذره سخت بود که مثلا به همچین چیزایی برسی، هرچند هست مثلا نیست که اصلا وجود نداشته باشه. یه آدمو میشناختم که آره اینجور چیزا هم من خیلی سخت بود، بعد میرفتی اصلا واسه من سخت بود. شاید اگه تلاش بیشتری میکردم شاید میشد، ولی واسه من سخت. این نتیجه رسیدم که آقا من نمیشه واسم خیلی راحت مثلا اون چیزی که تو ذهنم رو مثلا تو ایران انا انجام بدم. بعد دیگه تصمیم گرفتم خیلی درس بخونم، اینطوری بودم خب برگردیم به اون تایم درس دوباره. آره سیستم علامه علی رو دوباره روشن کنیم. برنامه‌نویسی گذاشتی کنار، گفتی فقط درس یا بغلش باز برنامه‌نویسی هم می‌کردی؟ ببین اندروید گذاشتم کنار چون به این نتیجه رسیدم من نمیتونم اپی بسازم. گفتم خب what's the next thing، خب الان چی باحاله، تو اکادمیا دارن چی کار میکنن و من مثلا باید چی رو انجام بدم که بتونم مثلا باهاش اپلای کنم تا برم.
یکی دوستان مثلا به من منشن کرد که آقا مثلا الان دیتا ساینس و ام ال و اینا خیلی هاته، داره هات میشه. مثلا اون موقع چه سالی بود؟ 2020 نه 2020 نبود. آره دیگه سال 95 96 میشه کی میشه تقریبا همون 2019 2019. 2020 آره آره تازه دیپ لرنینگ اینا خیلی گرفته بود و این ویژن و اینا خیلی اون موقع هات بود. یا خلاصه که دوستان بهم گفت که مثلا این چه باحالی اگه می‌خوای یه نگاهی بندازی. منم رفتم یه کورس مشهور این آقای آندرو انگ و آره رفتم بهش میگم آندرو انگ، اونو برداشتم توی کورسرا و اون شروع یه خب مسیر خیلی جدیدی بود. بدون چقدر باحاله، می‌تونی خیلی کارهای فراتری بکنی از صرفا، یعنی مثلا علاوه بر اینکه برنامه‌نویسی می‌کنی تو یه چیزی هم می‌سازی که یه اینتلیجنسی هم داره. یعنی سافت‌ور واسه من همیشه خیلی همیشه الان اینترستینگ هست واسم سافت‌ور، آره ولی دیدم علاوه بر اون ام ال هم می‌تونی بهش اضافه کنی و خلاصه اون کورس رو برداشتم سال زبان سوم ترم چطوری 3 بود بودم. اونجا؟ من یه ادوانتجی داشتم همیشه، اینکه زبانم خوب بود. یعنی این رو من از بچگیام همیشه خانواده‌ام خیلی می‌فرستادن کلاس زبان و این ور اون ور، و بعد حالا کلاس زبان شاید وقتی بچه بودم انقدر بهم کمک نکرد. تابستون ام. میرفتم دوباره ول می‌کردم، دوباره یه مدت میرفتم ول می‌کردم، ولی آره مثلا از دوران راهنمایی آخرای دوران راهنمایی جدی شدم راجبش. گفتم مثلا حالا چرا یاد گرفتم؟ می‌خواستم فیلم ببینم، می‌خواستم مثلا ویدیو گیم‌هایی که بازی می‌کردم بفهمم. دلیلم این بود. خب خیلی موتیویشنش اصلا کاری نبود، کاملا این بود که مثلا آهنگا رو بفهمم، فیلم‌ها رو بفهمم، بازی‌ها رو بفهمم. و خلاصه از اول دبیرستان خیلی جدی کلاس زبان می‌رفتم. کلاس زبانش کجا بود یادم نمیاد، ولی معلمای خیلی خوبی داشتم واقعا، دمشون گرم. الانم به یادشون میافتم میگم خیلی شاد هستم، خیلی از بخش زندگیم رو به اونا مدیونم، چون اون زبانی که به من یاد دادن منو خیلی کمک آره کرد. و باشون در ارتباطم هنوز، اینستاگرام اینا و خیلی خیلی معلمای خوبی داشتم. اسم آموزشگاهش یادم نمیاد یه هیچی، ولی تو همدان بود. بعد خب دیگه خلاصه اونجا میرفتیم کلاس و اینا، و دیگه هی کم کم هی انقدر هی فیلم نگاه کردم و نمیدونم ویدیو گیم و آهنگ و اینا، خیلی زبانم خوب شده بود. یعنی خیلی یه لول مثلا نمیدونم، حالا اون موقع که آزمون نده بودم، ولی مثلا آیلتس شاید 7 اینا رو میشد گفت دارم اون موقع. حالا نهایتا که آزمون دادم من آخر دوره چیزم، آخر دوره لیسانسم تافل دادم شدم 108 فکر کنم، معادل 7.5 8 آیلتس تقریبا. آره ولی فکر کنم آره مثلا دانشگاه رو مثلا آیلتس 7 شروع کردم، یعنی مثلا ایده خیلی خوبی داشت از زبان توی اسپیکینگ و لیسنینگ ها، ولی مثلا ریدینگ و رایتینگ خوبی رایتینگ خیلی نداشتم. رایتینگ که خب اصلا آره الان دیگه ولی لازم لیسنینگ نداری به رایتینگ، میزنی توی چیز چت جی پی تی بعد میزنه ریرایت آره الان میکنه. خیلی راحت خب کمک میکنه. آره ولی خلاصه به زبان خوبی وارد دانشگاه شدم. و بعد یه سری استادا مثلا میمدن میگفتن این کتاب مرجع فارسی داره، انگلیسی هست. هیچ وقت من مرجع فارسی رو نخوندم، مگر چرا؟ اینکه اصلا کتاب فارسی بود، یعنی اصلا نویسنده‌ای که اینو نوشته بود فارسی بود، نه اینکه ترجمه بود. مثلا خودش اگه نوشته بود. کتاب خودش نوشته بود اون اوکی بود، ولی کتابای ترجمه معمولا نمیگم همشون، معمولا خوب نبود. معمولا آره مثلا اینطوری بودم چرا باید این کارو کنم؟ آقا اصلا این زبان الان دنیای کامپیوتر انگلیسیه، من باید بیام فارسی شو بکنم که بعدا دوباره برم انگلیسی شاید پوینت. خلاصه هیچ وقت فارسی نخوندم کتابا رو، و همیشه از زمان اولش انگلیسی ها رو خوندم که خیلی به نظرم دوباره کمک کرد. چون من زبان بلد بودم ولی زبان کامپیوتر که بلد نبودم. مثلا به این قسمت درسته چی میگن، به اون چه میدونم به چی میگن، مثلا اصطلاحات فارسیشو نمیدونم، مثلا هر چی هم بپرسی انگلیسیشو بهت میگم. آره خلاصه دیگه آره منطقی نبود برام بیام فارسی اینا رو مثلا یاد بگیرم. مثلا یه کامپایلر یه ترجمه‌ای داشت من داشتم یادم نمیاد. منم نمیدونم. آره ولی یه چیزی آره مفسر تفسیرگر یه همچین چیزی یه همچین میگفتن. چیزی آره تو عجیب بود. اصلا تفریح نداشتی اینجوری که داری میگی؟ تو چرا فقط پای کامپیوتر درس بودی؟ تفریح داستان من همش تفریح هم دارم. خب آقا نمیشه در اون همش پای کار باشی و آره یاد نه بگیری و اصلا تفریح نکنی. نه تفریح هم همیشه داشتم، من الانم دارم. اون موقع خب همزمان داشتم کلاس گیتارمو میرفتم، دانشگاه رو شروع کرده بودم، باشگاهمو میرفتم. بعد من در تمام زندگی همیشه از کودکی ویدیو گیم هم داشتم، یعنی اصلا ایول همیشه من در حال یا یه دستگاهی کنارم دارم باز میکنم، یه کنسولی دارم، یا همیشه اینو داشتم و با حال خوشم میاد. تفریح شاید اصلیم ویدیو گیم آره بوده. و چرا تفریح هم داشتم، خیلی تایمم فشرده بود. مثلا اینطوری بودم که 8 ساعت کار
نمیدونم 2 ساعت چی باشگاه، نمیدونم 1 ساعت گیتار، بعد دوباره چی، مثلا خیلی خیلی کم پک بود. آوردی. آره خیلی پکت بود. ولی حتی خب با دوستام و اینا خیلی این ور اون ور می‌رفتیم. دوران خوبی بود. یعنی مثلا دانشگاه بوهری من همیشه خاطره‌های خیلی خوبی داشتم. حالا یه سری چیزایی گفتم راجبش که شاید یکم نگاتیو بود، ولی همیشه خیلی خاطرهای خوبی ازش دارم. آره و یه سری برتری‌ها هم داشت. برتریش این بود که خب همه اساتیدش تقریبا میگم 90% خارج از کشور درس خونده بودن و خیلی جالب بود. 90% هیئت علمی کامپیوتر خارج از ایران درس خونده بودن. فرانسه، نمیدونم استرالیا بودن، یادم نمیاد دقیقاً فکر کنم یه نفر آمریکا هم بود، ولی باید میرفتن میمدن تابستونا مثلا میرفتن آقا فرانسه. آره یعنی خیلی واسه جالب بود که مثلا فکرش نمی‌کردم که آقا مثلا دانشگاهی که تو تهران نیست، مثلا استادای خوبی بودن. یعنی من ازش خاطره اوکی دارم. یه مشکل ولی میدونید چی بود؟ مثلا موقع اپلای تو دانشگاهایی که تهران نیستن، شما میرسید به جایی که آدما نمیدونن چجوری باید کمکتون کنن. مثلا دقیقا. میری دانشگاه میگی این نمره منو ریپورت کنید به دانشگاه مقصد. اینا اصلا با این کجا؟ پروسه آشنا نیستن. یعنی چی نمراتو بفرستی؟ منظورت چیه؟ مثلا آره باید دقیقا. پست کنیم، باید ایمیل، اصلا هیچ کی نمیدونه. دوباره از اون ور میدیم آقا میگید ریز نمرات منو غیر رسمی شده به من بدین، مثلا من میتونم اپلای کنم. اونو مثلا بهت نمیدن، میگن نه نمیشه که فلان. حالا ما اون استاد راهنمامون خوشبختانه برام گرفت، گفت نه آقا بهت میدم. خودش کانادا درس خونده بود. بعد که مک مسترم بود اتفاقا، خیلی اوه یادم میاد. آره. بعد خلاصه تو یه سری اینجور دبیرستان رو تموم مشکلاتی داشت. کردی، کنکور هم که آره دادی با اون وضع، بعد رفتی دانشگاه. دانشگاه هم این وسط بگیر نگیر داشت تا ترم 3، بعد دیگه فهمیدی که آره درس خوندن خوبه، اندروید رو آره بیخیال دیگه. شدی، رفتی آره جاوا یاد گرفتی. نه درسته؟ ببخشید، یعنی جاوا رو داشتم با همون اندروید میرفتم جلو، جاوا رو هم کلا یه ذره آره گذاشتم زمین آره. و آره. بعد خب دیگه رفتم کار پایتون و دیتا ساینس و ام ال و این حرفا و دیگه خیلی آره شدیدم شروع کردم به درس خوندن. مثلا معدل من اینطوری بود: ترم 1 13، ترم 2 13، ترم 3 17، ترم 4 18، فقط ترم 4 فقط 19. یه دفعه مثلا خیلی اصلا چیز عجیبی بود. یکی که اسکم بوده دوستام معدلت. آره یکی از دوستام چیز بود، تی ایمون بود، هم میگفت من همیشه معدل چیز تو رو نگاه می‌کردم، اصلا خیلی عجیب بود. چجوری یه نفر که نزدیک بود راست میگه. چیز بشه، مثلا مشهور بشه، یه دفعه انقدر قوی تموم قوی کردی. تموم کردی. آفرین. آره خیلی یه دفعه افتادم معدل کلا موقعی که فارغ التحصیل شدم 17 و 56 هم چیزی در من، با اینکه 2 3 تا ترم معدل 13 14 آره داشتم. خلاصه خیلی اون دفعه 2 سال آخرم مخصوص معدل 2 سال آخرم کم اوریجش 18 و نیم همین چیزی. بعد آفرین. خیلی شدید دیگه افتادم تو کار دیگه، گفتم مهم نیست هر چی هست من میخورم ماده داره. ولی درس خب میدونی خوبیش هم این بود، از ترم 3 4 به بعد درس تخصصی زیاد شد. یعنی آفرین مثلا می‌خواستم من همین رو دوباره بگم. اینطوری بودم که این چرت و پرتا رد شد، نمیدونم آره حالا نمیخوام به مثلا ریاضی بگم چرت و پرتا، ولی اینطوری بودم که چی کار میخوام بکنم. من به عنوان یه آدم ام درسته باید مثلا گریدین دیسنت رو بفهمم، مثلا مشتقگیری رو بفهمم و یه مقدار آمار بفهمم، ولی نمیدونم توابع گرما، نمیدونم آره. لاپلاس، اینا چیه، به چه درد من می‌خوره. به شاید عنوان به آدمی درد که تو نخوره، شاید به درد کسی آره دیگه بخوره که مثلا تو یه جای دیگه از کامپیوتر، مثلا دیتا ساینتیست ها یا دیتا آنالیست فکر کنم مدل و اینا کار میکنن، بخوان علمو درست کنن دیگه. درسته؟ مثلا مدل آره سازی یا احتمال خیلی به درد اونا میخوره. آره احتمال به نظرم خیلی سه مفیدی احتمال. بود. و یا مثلا میدونی من اسم کردم لازمه ها، ولی اسم کردم ام. اینقدر تا این اینقدر دیپ بشه. درجه آره دیپ. آفرین. مثلا ریاضیات گسسته بود، خب آیدیاش آره. لازم بود، دیسکریت مثلا بعد، ولی مثلا میرفت دیپ میشد، مثلا یه تبدیل جاهایی فوریه به میرسید دردت که خورد؟ تبدیل فوریه رو خیلی خوب یاد گرفتم ولی هیچ وقت به دردم نخورد. یه درسی داشتیم سیگنال و سیستم آره که یادش اونو میاد. اصلا خیلی توی چیز به دردم خورد، کامپیوتر ویژن، تو درس ویژنه به دردم خورد. ولی واقعیت اینه شما میری انجامش بدید دنیای واقعی، میری این لایبرری اسکیلر میرم چیزی رو ایمپورت میکنی میزنی دات خودشم. فوریر ترانسفر خودش انجام. من همیشه خیلی دیگه همیشه باورم این بود که آقا تو باید از بالا چیزها رو بفهمی، یعنی مثلا یه فهم اوورالی از چیزها داشته باشی و بتونی بذاریشون کنار هم. من خیلی همیشه آره باورم این بود که منی که انجینیرم، مخصوصا من مثلا ساینتیست نیستم، من باید بفهمم
های لول چیزها چجوری کار میکنن و بعد چجوری ترکیبشون میکنن. همیشه این دقیقا تو ذهن من بود و الان هم خیلی به نظرم همین الان تو کارم همین، یعنی مثلا یه روز خوب بفهمی مثلا دقیقاً چه اتفاقی داره میفته. مثلا LLM ها رو شاید من بگم من خیلی دقیق زمان زیادی رو گذاشتن که بفهمم مثلا حداقل یک LLM بیسیک یا اون ترانسفورمری که مثلا 2002 بیرون چجوری کار میکنه اون خیلی چجوری زمان کار گذاشتم. مهم. ولی بعد از اون دیگه هر روز آقا یه پیپری داره میاد و من نمیتونم برام همه اینا رو دقیق بفهمم. فقط میخوام ایده رو بگیرم بعد ببینم کی پیادهش کرده و از اون استفاده کنم. حالا دقیقا درسته. آره خلاصه منم باورم این بود که مثلا ای کاش به جای اینکه مثلا اون گسسته رو اینقدر دیپ میرفتیم داخلش که چیه، یه ایده اوورالی میداد با این کارا رو باید بکنیم. یه سری تمرینات مثلا پرکتیکالی بهت میداد. همچنین مثلا ریاضی 1 2 نه مهندسی، همچنین مثلا اینا نمره بعدی هم نگرفتم، ریاضی مهندسی هم شدم 17. یعنی هر چیزی شد. ریاضی 1 رو خنده داره یه بار افتادم، یه بار گرفتم 18، یعنی خیلی تفاوت داره. خب ترم اول بس. ولی ای کاش یه ایده اوورالی میداد. آقا تو مشتق گیری مثلا به این درد میخوره، به درد اپتیمایزیشن میخوره. این ایده آره اوورالش 4 5 تا تمرین اپتیمایزیشن مثلا هر جلسه حل می‌کردی. ولی میرفت دیپ میشد، نمیدونم مشتق 2 بگیر این کار رو اون کار چی داره. یعنی مثلا آره خوبه ها، واقعا. به درد من نمیخوره. من می‌خواستم اوورالش رو بکنم. خلاصه آره از ترم 3 درس خب تو خوندیم و چجوری اینا. دیگه آره معادلت رفت بالا، بعد دیگه چجوری شد که اپلای کردی و چرا اصلا کانادا اپلای کردی؟ رفتی مؤسسه این کار کردی یا خودت شروع کردی، کسی بهت کمک کرد؟ اینا رو بهمون بگو. الان یکی فارغ التحصیل شده آره خب با حتما. معادل 17 18 حالا باید چیکار کنه اگه بخواد بیادش مهاجرت کنه؟ خب سوال خوبه، مرسی. آره من هم موقع دیدی خیلی دارم تو دیتیل یه چیزی میرم، خوبه که یه ذره تاپیک رو خودم منم برگردم همینجوری ام توضیح واقعا بدم. این تو هم آره نه مرسی، خیلی خوب داری پادکست رو جلو میبری. مرسی. آره من حالا یه ذره راجع به این حرف بزنم که الان در معدل چه چیزایی داشتم و چه کارهای دیگه کردم. من شروع کردم ترم 7، نه قبلش تابستون ترم 6. من دیدم که آقا خب ما دانشگاه بوعلی هستیم دوباره. یه موقع به اسم نمیخوام به دانشگاه بوعلی رو مثلا بگم دانشگاه بدی بود، ولی دانشگاهی بود که توی جهان متأسفانه شناخته شده نبود. دلیلش هم این نیست که دانشگاه رنکش بدی، پایینه دلیلش اینه دیگه. که آره دلیلش اینه که دانشجوها مهاجرت نمیکنن، آره در نتیجه توی جهان شناخته شده نیست. مثلا دقیقاً. من یه زمانی که ایمیل میدادم به استادا، مثلا طرف به من میگفت من فلان چیزو ازت میخوام، فلان مدرک رو برای من بفرست. میگفت اگر تو دانشگاه شریعتی تو امیرکبیر هستی تو پورتالتون یه بخشی داره که اگه بری فلان جاش کلیک کنی اینو بهت میده. یعنی در این لول اینا مطلع بودن که دانشگاه میدونسته. شریف و امیرکبیر و مثلا تهران چه خبر، در این لول با پورتال آشنا. حالا یک دلیلش هم دانشجوهاشون اونجا هستن که بهشون میگن دانشگاه مثلا آره شریفی ها. ولی خب دانشگاه مثلا بوعلی و مثلا هیچ کی نمیشناخت دیگه. میدونی اینو من بگم من باید آفرهندی اینجا داشته باشم. حالا این داستان حالا دوباره تکرار میشه که حالا براتون یه ذره امیدوارم وقت چه تعریف کنم که من این سعی کردم همیشه یه آفرهندی من داشته باشم و یه دست بالایی داشته باشم و گفتم من چیکار کنم پیپر بدم. و به عنوان کسی که مثلا دانشجوی لیسانس بود و خب کسی اصلا انتظاری نداره، حتی شما الان تو دانشگاه آره کانادا هم نگاه کنید کسی از دانشگاه لیسانس، من 2 تا پیپر دادم و مثلا کنفرانس بین‌المللی و چیزا پیپر اصلا نمیگم خیلی خفنی بود ولی 2 تا پیپر چی انگلیسی بود؟ دادم. یکیش راجع به این بود که آقا بچ نورمالایزیشن رو ما کجا بذاریم که خوب کار کنه، یا بذاریمش قبل از مثلا دراپ اوت، بعد دراپ اوت کجا. یه همچین پیپری بود که خیلی جالب بود واسم. 20 تا سایتیشن خورد. یعنی اینطوری بودم که من یه پیپر الکی دارم میدم که مثلا بتونم اپلای کنم، ولی موضوعش مثلا جالب بود. رفتم آقا تو ردیت گشتم ببینم مردم دارن راجع به چی حرف میزنن، مثلا اگه کسی آفرین. میخواد پیپری بده رفتم ردیت ایمیل دیدم چی دارن میگن. دیدم همه یه سری مثلا صحبت‌ها اون موقع خیلی داغ بود که آقا بچ نورمالایزیشن اینا این زمان قبل LLM و اینا بود دیگه. خب اینو کردم یه پیپر خیلی ساده، یه پیپر 5 صفحه‌ایه که آقا اومدیم به 4 تا مثلا 5 6 تا ران زدم اینجوری جواب میدم اونجوری نوشتیم و ارسال کردیم. این اولی کجا کنفرانس. ارسال میکنی پیپر رو موین؟ یعنی همین اومدی مثلا میگم نوشتی به انگلیسی نوشتی بعد کسی بهت کمک کرد؟ اینو بهم بگو. استاد راهنمای یه استاد داشتم، استاد راهنمام نبوده ولی خیلی کمکم کرد آقا دکتر منتور بوده. متندو. آره خیلی آدم خوبی بود و خیلی به من کمک کرد. اصلا خیلی خیلی الان همیشه به خوبی ازش یاد میکنم. توی لبش به من اصلا کامپیوتر جی پی یو داده بود.
یعنی مثلا لبش اوه اینطوری بود که مال آدمای دانشجو، مثلا مال بچهای دکترا و ارشد و اینا بود. ولی به من لیسانس که هنوز فوق التحصیل نشده بودم یه کامپیوتر یه جی پی یو داده بود، واقعا دمش گرم. دمش گرم خیلی من واقعا. آره، و بدون هیچ چیزی، یعنی همینطوری بود که آقا مثلا میخوای پیپر رو اینا بدی بیاین استفاده کن. من بی نهایت به اون دسترسی داشتم فور فری. و خلاصه اونجا من با این دکتر خواپندو این پیپر رو نوشتیم و یه ذره مثلا چیز داشت دیگه، اون خب به هر حال خیلی تجربه بیشتر من داشت پیپر چاپ اها. کردن و اینا، و خودش هم کنم دکترا شد دانشگاه فرانسه. این دانشگاه چیه یادم رفت، دانشگاه مشهوری داره، دانشگاه خوبی هم دکتراشو گرفته بود. بعد دیگه به من کمک کرد، یه ذره آیدیا بهم داد که این وری بره پیپر و اینا. بعد اون رو با هم اولا که گذاشتیمش آرکایو. حالا آرکایو احتمالاً خودت هم آشنایی، ولی آرکایو حالا پری پرینت پیپر ها میاد بیرون قبل از اینکه چاپ شه، یعنی که کامیونیتی سریع به اینا دسترسی پیدا کنه. گذاشتیم آرکایو. اها. بعد از اون گشتیم ببینیم چه کنفرانسی هست. دیدیم یه کنفرانسی هست، این ایران بود اتفاقا، شاهرود. ولی خوبیش این بود که اینا نهایتا تو آی تریپل ای پابلش میشد، یعنی مثلا یک اوه چه کنفرانس خوب. ایرانی بود. آره. و ما فرستادیم اونجا، اکسپت شد و خیلی باحال بود. یه دفعه سال آخر رفت شاهرود، رفتم ارائهش دادم، خیلی فان بود. با قطار هم رفتیم از همدان به شاهرود تو مثلا دست به یه روز. ارائهت خوبه، هنوز آها کنفرانس آفرین. میگن. اینو آره، اینو هم باید راجبش حرف بزنم که واقعا آره اسکیل دلایلی که به من کمک کرده ارائه هست. رفتیم شاهرود با بابام، خیلی فان بود اونم. بعد اونم خاطره خوبیه. بعد قطارمون خراب شد موندیم تو کویر، اصلا یه داستانه خیلی بامزه بود، ولی خاطره خوبیه. رفتیم شاهرود ارائه دادم و اینا، برگشتم و اینطوری بودم نکنه یه پیپر کمه، بذار یکی دیگه هم بدم. اون دیگه فکر کنم اونجا واقعا چیز کرده بودم دیگه، خیلی چی میگم خیلی زیاده روی بود. ولی گفتیم یه پیپر دیگه هم بدیم. یه چیزی اومده بود بیرون، تازه اومده بود، کپسول نتورکس مال این تون هم بود، تازه داده بود این جفری اینتون. یا ایده جدیدی بود که آقا بیاین مثلا یه سری به جای یونیت های مثلا کانولوشن و اینا بیاین از این سری چیزا بدیم کپسول. حالا کپسول. داستانشون پس حالا یه خب پیپر روم داریم که آقا مثلا این چی بود موضوعش، یه ذره از ذهنم رفته، ولی این بود که آقا آره مثلا مثلا سایز اینا چقدر باشه، چند لایه باشه، خوب کار میکنه. خیلی پرکتیکال بود پیپری که میدادم، چون تازه دانشجوی لیسانس بودم دیگه، مثلا نمیتونستم یه الگوریتم جدید درارم، ولی آره مثلا خیلی اپلیکیشن های اینا رو من میکردم پیپر. حالا میتونن بچه برن نگاه کنن. خیلی الان دیگه اون پیپرها رو اینطوری خیلی اصلا آره خیلی لینکاشو بده بهشون بذارم توی دسکریپشن برم ببینن نه الان تو ترجیح چه میدم که حوزه‌ای. الان نگاه نکنن. الان دیگه خیلی بهشون تراوت نیستم، ولی اون موقع به خب عنوان کسی که دانشجو لیسانس بود خیلی به نظرم اوکی بودن. آره بابا دمت گرم. الان فکر می‌کنم الان نگاهشون کنم خودم ازشون ایراد در آن قطعا میگم خب این که معنی نداره، اون که اینا چیه. قطعا الان خودم نگاهشون کنم تحت ایراد ازش میتونم در بیارم. ولی خلاصه آقا اینم نوشتم میگه دوستام من می‌خواست اپلای کنم و اینا. خلاصه اینو با دوباره با دکتر خواندو ستایی چیز کردیم و اینم سابمیت کردم. این یکی رفت کنفرانس بین‌المللی، ولی کنفرانس تو ایران بود، دانشگاه شهید بهشتی بود اشتباه نکنم. اه. اومدیم بریم ارائهش بدیم، کووید شد. ای اصلا خیلی بابا. عجیب بود. دقیقا مثلا دوست من رفت ارائه بده، همون روز کووید قرنطینه شروع شد و نمیدونم مونده بود نمیتونست برگرده، اصلا داستانی بود. خلاصه اونم چیز کردیم و دادیم رفت و اینا، یه ارائه ضبط شده فرستادیم، اون پابلش شد و اینا. شد 2 تا پیپر. من خواستم اینجا دادم یه معدل مثلا 17 و 2 تا پیپر. بعد بودم که نکنه کافی نیست، یعنی دوباره مثلا اینطوری خوشت اومده بود. آره نه اینطوری من میخواستم هر طور شده موفق شم. این مثلا برام مثلا هر کاری که لازم بوده گفتم من میکنم، مهم نیست که چه کاری باید بکنم، یعنی حالا چه کار اکادمیکی باید بکنم، من این کارو میکنم که موفق شم و هر چقدر سخت میخواد باشه. ما این تو من باید موقع جیار پروژه بشم. نمیگرفتی اصلا؟ هزینه همش با خانوادت بود؟ آره من یه سری کارا میکردم، مثلا با یه سری دکترا ما آشنا شدیم. دانشگاه ولی نزدیک یک مرکز MRI و CT اسکن و ایکس ری و اینا بود. بعد اه. این کنارمون دانشکده پزشکی بود. دانشکده پزشکی خلاصه یه سری دکتر بودن که آقا ما با اینا سر این ورکشاپ هایی که تو دانشگاه من ورکشاپ میذاشتم برای دیپ لرنینگ و اینا. بعد با اینا آشنا شدیم و اینا گفتن آقا میای برای ما یه کلاسی بذارید. بعد دیگه من با اینا کلاس خصوصی گذاشته بودم و یه سری دکتر بودن با بچه خوبی بودن، سنشون از من خیلی بیشتر نبود ولی فکر کنم تازه فارغ التحصیل شده بودن اینا. آره آدمای خوبی بودن. با اینا هی کلاس میذاشتیم. درآمدی داشتم از اونجا، درآمد تدریس دیپ لرنینگ داشتم. ولی خب آره واقعیت اینه که من خونه
پدر مادرم زندگی میکردن و اکثر هزینه‌ها خودشون میدادن و من اصلا نگرانی مالی مثلا که حالا اوکی. باید کار کنم یا چیزی نداشتم. آره مثلا اینکه مهم. خوبیه که همدان بودم این بود با خانواده‌ام زندگی میکردم و اصلا نگرانی مالی انقدری مثلا برای زندگی روز در روز به روزم نداشتم. ولی خب آره نگرانی مالی برای اپلای داشتم. آره چون اون فرق اون گرون میکنه، بود مثلا واقعا دلار جایی هم اون نبود. موقع ها آره یواش یواش دیگه داشت جام داشت میکرد میرفت دیگه. بالا. آره آره مثلا یادم $1 کانادا 20 بود. الان حالا بگم الان 20 بود، الان همه میگن چه خوب بوده، ولی 20,000 تومان بود $1 کانادا اون موقع. و آره ولی من نگران مالی زندگی نداشتم دیگه. به هر حال مهم. خانواده‌ام خوشبختانه ساپورت هم می‌کردن این جهت، اصلا نگرانی نبود. ولی خب برای اپلای نه مثلا میدونستم که خب نه من اینجوری نیست که بتونم با پول خانواده‌ام مثلا بیام و دیگه آره کلا به دیگه فکر چیز نباشم. میدونستم این اصلا نمیشه. خودم هم دوست نداشتم اصلا اگر مثلا اون آفرش می‌کردم من گفتم نه. خلاص اینطوری بودم که آقا نکنه کمه و اینا من هر جور شده با فاند بگیرم که اصلا به پول چیز لازم نباشه. جیاری هم دادم. آقا جیاری هم که دادم خیلی خوب در اومد. شد 326 هم چیزی، مثلا یک کوانت 164 شد، وربال هم شد 162 که افتاد پرسنتایل 91. مثلا خودم اینطوری بودم، یعنی مثلا از 91% آدم هایی که این آزمون دادن قسمت انگلیسیش واسه من بهتر در اومد. و من اصلا ایم نکرده بودم که مثلا وربال خوبی بگیرم، خیلی من ایم کرده بودم کوانتیتی به بهتری بگیرم. ولی جیاری هم دادم، بعد تافل هم دادم، تافل هم خوب شد دادم. یعنی حالا این داستانا رو گفتم برای این بود که بیشتر بچه‌ها بگن زبانه خیلی مهمه. یعنی اگه من آره زبان رو نداشتم پیپرها رو نمیدادم، نمیتونستم بدم. شاید میتونستم ولی به سختی سخت‌تره به دیگه. داستان آره آره سخت هم میشد. دوما نمیتونستم اون جیاری رو بگیرم. سوما مثلا تافل خوب نمیشد. و چهارم خب میای حالا تازه اینترویو کنی زبانت خوب نباشه داستان. آره بعد دیگه آره بعد دیگه آقا افتادیم به اپلای. حالا چجوری شروع شد؟ نه من از هیچ مهم. مؤسسه اروپی کمک نگرفتم. یه 4 تا یوتیوب ویدیو نگاه کردم که مثلا آدمایی که حرف زده بودن، اصلا هم پادکست‌های همین شکلی دقیقاً. چه یه دفعه دیدم خب باحال. آقا آدمایی که رفتن چیکار کردن دقیقاً. یعنی من امیدوارم که این پادکست هم یه آدم نگاش کنن و همین چیزی که من از یه آدم دیگه اون موقع یاد گرفتم الان یه چیزی از من یاد بگیره. اعتراف میگیره. نگاه کردم خب آره خیلی امیدم مثلا برای پادکست ها و این جایی که میرم این همینه که یه آدم مثل زمانی که من یه آدم یاد گرفتم الان بیاد یاد بدم. بعد هم سری نگاه کردیم آقا مثلا این دانشگاهی مثلا فلانی دانشگاهی نمیدونم مک مستر چیکار کرده، داستانشون رو میگفتن دیگه. مثلا از همونا شروع کردم و آقا مثلا شروع کردم ایمیل دادن به استاد. ببین من شاید 500 تا شاید 500 تا ایمیل دادم و از این 500 تا ایمیل شاید 5 تا ریپلای گرفتم. 500 تا به 5 یعنی مثلا 1%، یعنی 1% ریپلای ریت 1%. خب چند تا اینترویو رفتم با استادا. یه دونه حالا جالب دوست صمیمی هم که الان هم اونم کانادا با هم داشتیم کارا رو می‌کردیم و یه استاد به جفتمون اینترویو داد. اینترویو اوه. خدایا اگه اون بگیره من ناراحت شم، اگه من بگیرم اون ناراحت شه. چی خوشبختانه جفتمون رو دیدم. ر- گفتم الان میگی جفتمونو گرفت. نه متاسفانه اونطوری نشد. خلاصه هیچی آقا ما یه دونه اینترویو خب فقط رفتیم. دو تا رفتم. یه دونه با دانشگاه تگزاس هیوستون بود که برای پی اچ دی بود که پوزیشن مهم. خوبی بود. خیلی پوزیشن خوبی بود، پول خوبی میداد. خب هیوستون هم جای بدی نیست و آره آمریکاست. ولی قبولش نکردم خودم و خب نهایتا این شد که خب گفتم اون رو بسیار یه چند تا جا اپلای کردم. 5 تا دانشگاه تو کانادا اپلای کردم، یه دونه تو نروژ اپلای کردم. حالا دلیل اینکه اپلای اینا رو اپلای کردم الان میگم چرا. مثلا رندوملی نروژ، یه دونه تو آلمان اپلای کردم، یکی یا دو تا تو آلمان. حالا چرا آلمان؟ با اپلیکیشن فی نداشت، با دانشگاه خوبی بود، می‌دونستم مثلا اینا خوبن، مهم. پروگرام دیتا ساینس بود، ریجکت شد. چرا نروژ؟ نروژ یکی از دوستای من که سال بالایی بود پذیرش گرفته بود و می‌دونستم یکی دو نفر دیگه هم رفتن. مثلا بوالی سالی 3-4 نفر اپلای می‌کردن. و این خیلی مهمه که دانشگاهی که هستید ببینید همکلاسی سال بالیتون کجا میرن، شما اونا خب رو اپلای کنید چون احتمال خیلی خوبی اونجا به شما پذیرش میده. چه جالب. ولی آره این خیلی مهمه چون مثلا شما همون استاد رو بزنید، همون دانشجوی سال بالایی میگه آره من یارو رو میشناسم مثلا کارش خوبه، بعد این استاد میگه خب من این دانشگاه رو میشناسم ازش دانشجو دارم یا ایدیایی دارم کوالیتی دانشگاه چیه. درسته. یعنی اینو به همه پیشنهاد میکنم که اگه حالا تهران نیستید یه و دارید دیجی اپلای میکنید حتما ببینید سال بالاییاتون
یا هم علانیاتون مثلا هم سنا چی میگن هم دوره‌ایاتون کجا دارن پذیرش میگیرن یا گرفتن، شما اونجا بزنید به عنوان جای سیف، ولی چند تا جای دیگه هم بزنید و اونا رو بزنید، اونا بهترین شانس های شما. منم نروژ رو زدم ولی من رد شدم. نروژ خیلی معدل بالایی می‌خواست. اون دوست من که رفته بود معدلش بالای 19 بود، اصلا یه معدل خیلی اونجوری بود که تو تمام درس‌ها 20 بود، مثلا یه چند تا درس مثلا 19 بود. وای خیلی خب من سخته. اصلا آره اون مثلا یک ورودی خودشون بود واقعا تو همه چیزا، یعنی مثلا اگه می‌خواست با اون معدلش شاید دانشگاه تهران خیلی راحت می‌رفت. اون رفت نروژ، اون زدم نشد و دیگه کانادا همش که به من جواب درست حسابی نداد. دانشگاه یورک آقا یه نفر به من جواب داد که تو اگه دانشگاه رنکش بالای 500 اصلا بیخیال شو، یعنی جواب خب استاد این بود. و خب رنگ ما هم که چه کلا میدونم چند هزار ناامیدت بودیم. کرده بود. آره بودم بابا. خلاصه بعد تو چیکار میکردی گفتم هر موقعی آره که ناامید میشدی ایمیل اینجوری میگرفتی؟ دل سرد نمیشدی؟ چرا ناراحت؟ خب خیلی مضطرب بودم، خیلی ناراحت، ولی اون ویژنه تو ذهنم بود آقا من اون شرکت سیلیکون ولیه، اون جاب پروگرامینگ حالا سافتور انجینیر نمیدونم استارتاپیه، این تو ذهن من بود، این ویژنه رو من داشتم. اون به قول این حالا اینجا نورس استار من اون بود که آقا من به سمت اون با حرکت کنم، هر چی میخواد بشه بشه. تو و خب تلاشتی آخرش کردی. آره من خیلی آخرش دیدم ناامید بودم دیگه، آخرش هیچ کس جواب نمیده، هیچ ایمیلی جواب نگرفتم و اونم که رفتم رد شدم. به جز اونی که آمریکا بود که اونم آمریکا شرایط اینطوری بود که ایران آره بایدن داشت میرفت یا نه، بین بایدن و ترامپ دوباره چیز بود که بایدن انتخاب شد. تلگرام اگه ترامپ انتخاب شد الان ترامپ رو دیدید دیگه. خب اگه ترامپ انتخاب شد چه اتفاقی قرار بیفته؟ یعنی مثلا من همیشه اینو داشتم من ولش کن چون معلوم نیست نتایجش کی میاد چی میشه بیخ. یا اون یارو رو گذاشتیم دیگه رفت و هیوستن رو بیخیال شدیم و اینا. بعد یه سری بهم گفت بکنید 6 سال پیشتی بخونی چون مستر نداری و من اینطوری اوه بودم نه اون ویژن آقا من استارتاپ و خیلی اون دیگه چیزه ویژه. نه من نمیتونم 6 سال پیشتی بخونم که حالا یه عده بچه میگن میرفتی مثلا مستر اوت می‌کردی مثل اینکه این خیلی الان بابه، ولی نمیخواستم راستش میخواستم برم اونجا بگم خب سلام من اومدم و 2 سال بعد خداحافظ من دارم میرم، چون دیگه حالا دلیل شخصی میتونی همین کار بکنی آره اگه کسی دوست داره. دلیل شخصی گفتم من با این کار حال نمیکنم، نمیخوام کانفلیکت ایجاد شه بین خودم و استاده و آمریکا هم نمیدونم شرایطش چجوری بشه. در نتیجه گفتم بیخیال. گفتم فقط کانادا الان مونده و من اپلای کردم بدون ایمیل و جواب و هیچی. زدیم 4-5 جا بودم دانشگاه کلگری زدم دانشگاهی. حالا چرا دوباره این دانشگاه رو چجوری زدم؟ این دانشگاهی بود که یا دوستای سال بالا این پذیرش گرفته بودن یا از قدیمی‌ها میشناختم پذیرش گرفتم. مثلا من نرفتم دانشگاه تورنتو رو اپلای کنم چون طبیعتا من یو هیچ آف کس سی از والی همه نمیشناختم که تورنتو اپلای، یا مثلا دانشگاه نمیدونم مثلا چی دیگه هستش آقا واترلو رو مثلا من اپلای نکردم یا واترلو دانشگاه یو بی سی رو من اپلای نکردم، طبیعتا من رو ریجکت کردن. واترلو اینا بیشتر فکر کنم شریفی و آره اون چیزا دیگه. در نتیجه من اصلا اپلای نکردم. مثلا من میدونستم از قدیمی بوالی 10 سال پیش یه نفر سایمون فریزر پذیرش گرفته، خب مثلا اونو زدیم. یه نفر میدونستم مثلا دوستم سال قبلش همون که باز با هم استاد پیپر پیدا زدیم کردی اونجاها نه رفتم سایت رو مستقیم نگاه گفتی کردم. آره مثلا سایت رو نگاه کردم چی دانشجو میخواد اسما رو رندوم زدم و هر کی حال میکردم و زدم چون هیچ کی جواب نمیداد، میدونی هیچ کی جواب نداد. ایده باحالیه. آره بعد رفتم دانشگاه کلگری رو نکردم چون دوستم پارسال کلگری پذیرش گرفته بود، گفتم خب کلگری میشه، ولی استاد اون دانشجو نمیخواست اون سال. من کلگری رو زدم اون هیچ 2 نفر رو زدم استاد اون نخواست کلگری ریجکت شدیم. بعد دیگه رفتم دانشگاه ساسکاچوان رو زدم. چرا؟ چون اون دوست من که کلگری پذیرش گرفته بود اون سال ساسکاچوان هم گرفته بود که کلگری رو انتخاب کرد و میدونستم اوکی ساسکاچوان هم میشه. آره خب دیگه کجا رو زدم 5 تا جا رو زدم تا این 2 تاشو گفتم. آها رندوم دی وکیلم زدم بعداً فکر می‌کردم نووی که وکیل به من پذیرش میداد چون که بابا تو من معدلت بد آره نبودش که آخه تو معدلم خوب معدلت بود ولی خب تو مشکل پیپر رنگ هم دانشگاه داشتی داشتم. پیپرم داشتم مهم نبود براشون، چش. میدونی خیلی فقط خیلی خیلی دانشگاه چیزه. خیلی چیز بعد مسخره ایه. خیلی چیز مسخره‌ایه براشون مهم نبود. یعنی مثلا این بدی اکادمیا اینه که همش به پرستیژ و نمیدونم پیپرت همون کجا چاپ شده اینا نگاه میکنن که خیلی بده. اون رد شدم و یه جا دیگه هم زدم. کجا رو زدم یادم نمیاد. آها دانشگاه ادمونتون رو زدم
ادمونتون میدونی چی شد؟ گفت آقا تو اسکیل نمرات نقص دیگه از چند تا چنده، من بگی از 0 تا 20 و ددلاین رد شده، اتوماتیکلی ریجکت. و حالا سال بعد از من یکی بچه گوالی ادمونتون پذیرش گرفت، یعنی ممکن بود پذیرش بگیرن ادمونتون، درجه خوبی هم هست. خلاصه این شد که آقا من فقط و فقط دانشگاه ساسکچوان نهایتا یه نفر بهم ریچ اوت کرد و اونم استادی نبود که اسمش گذاشته بودم، دانشجوی اون استاده بعداً استاد شده بود و همون دانشگاه ساسکچوان یه خانم چینی بود. اسمش جالب. دکتر لینگ جین بود، یه خانم چینی بود که تازه استاد شده بود. همشون اسمشون همینه. آره صدای مشابهی در اسم چینی میشنید. بعد آدم خوبی بود، خیلی آدم خوبی بود. خلاصه 2 سالم بیشتر نبود که استاد شده بود، ولی پذیرش من در بایو اینفورماتیکس بود و نه در کامپیوتر. یعنی کامپیوتر ساینس بود ولی زیر بایو اینفورماتیکس بودم. بود که ببین بایو اینفورماتیکس بگیرمت میای بخوری میکنم، ببین تو هر چی بگی من میام، من با کله میام. تو هر چی بگو 2 تا پیپرم روش میدم. آره دادم. داره میدونم که ببین تو هر چی بگی من میام. خب چون هیچ آپشن نداشتم، یعنی اصلا جای مذاکره‌ای نداشتم. یعنی اینم دوباره میگم که بچه‌ای که دارن اپلای میکنن مثلا فکر نکنید که حتما باید برید آمریکا، حتما باید برم کانادا، حتما باید برم نمیدونم آلمان. آقا هر جا گرفتتون برید. یعنی بعد میتونه عوض کنه دیگه. بعد میتونه عوض کنه. یعنی اگه قصد رفتن داری، لاگ نمیگم برید حتما یا نرید یا چی، اگه قصد رفتن داری اینطوری نشینید که من حتما باید برم. خب ببین همون آدمایی که من دبیرستان باهاشون بودم، البته بگم کجا مثلا رفتن، مثلا خیلی هاشون رفتن UCLA، یه عده‌شون نمیدونم رفتن واترلو. خب و من اینطوری بودم ببین درسته من حالا با هم دوره‌ای هم شدم اونجا، برای من مهم نیست، من فقط اینجا دارم و هر میرم و هر هم داشتم میگفتن ساسکچوان حالا تو در جریانی احتمالاً، ولی اگه در کسی داره گوش میده ببین زمستونا ببین منفی 40 تا منفی 50 درجه سانتیگراده. خب یعنی وحشت‌انگیزه. اونجوری هم نترسونشون ما این الان اونجوری که اپلای نمی‌کنم. ولی الان میگم نه الان میگم که چیکار میشه کرد. لباس گرم. آره لباس گرم آفرین. یعنی غیر قابل زندگی نیست. آقا من باشگاه هم میرفتم اونجا هفته 3-4 بار از خونه تا باشگاه پیاده میرفتم، مثلا 1.5 ساعت تو همون دما میومدم و این قابل زندگیه. اتفاقا آدماش هم خیلی آدمای نایسین، یعنی شاید بهترین آدمایی که من در کانادا میت کردم آدمای کانادایی بودن که اونجا بودن، با زوج سن بالایی هم دوست بودیم و اینا همش ما رو دعوت می‌کردن خونه‌شون و اینا تو کارهای اکتیویتی دانشگاه بودن، کارشون این بود ببین با ایرانیا گاردی ندارن کانادایی. من تا ندیدم با ایرانیا مثلا خیلی بد باشن اصلا. من ندیدم مثلا خیلی فرندلی ان. من دوستای خودم تو کمپانی بعضیشون کانادایی ان، اورجینال که ندارن، ولی از اینا که مثلا چه میدونم 5-6 تا جنریشن اینجا بودن، مثلا 4 تا جنریشن اینجا بودن، خیلی ساپورتیون کانادایی‌ها. یعنی تو بایتونی باهاشون مچ بشی واقعا ساپورتت میکنن تو کار. کاملا باید موافقم. آره اگه بتونی کالچر رو بگیری و یه ذره باهاشون صمیمی بشی خیلی ساپورتیون. مثلا یکی دلایلی که من الان اینجام و هنوز خیلی هم به یو اس فکر نمی‌کنم اینه که اصلا این کالچر اینجا رو من خیلی حال میکنم. خیلی خوبه، تمیزه. آره سیفه. آره اصلا سیفه، تمیز، آدماش فرندلی ان. مهاجرا مثلا کامیونیتی بزرگ ایرانی اینجا هست. حالا راجع به اون میتونیم دوباره حرف بزنیم. ولی آقا رسیدیم به اینکه آره من رفتم ساسکچوان و هوا سرد بود، حقیقتا 6 ماه زمستونه واقعیت رو بگم، ولی اینطوری است که نشه زندگی کرد، میشه زندگی کرد، یعنی قابل زندگیه. اون منفی 40 تا منفی 50 مثلا معمولا 2 هفته در سال اونطوریه، بقیه مثلا منفی 20 اینطوری است. قابل زندگیه. مثلا شهر کوچیکه، مثلا خوابگاه دانشگاه خیلی مفت بود. حالا من ماهی $900 ما اجاره میدادیم، خب من و همسرم با هم، اصلا خیلی مفت بود، خیلی اصلا نسبت اجاره تورنتو هیچی نبود، آپارتمان یه خوابه بود. بعد خلاصه آقا ما اونجا یه خیلی 3-4 سال ازدواج هم کردی رفتی؟ آره من در کانادا ازدواج هم کردم. خانم لی با تو چیکار کرد؟ خیلی خوب بود خانم، اصلا خانم جین اصلا خیلی ساپورتیو بود، اینا خیلی خوب بود. مثلا به همسر من لبه یه جا داده بود، گفت بیا کامپیوتر واسه سامس اینجا بشین. اصلا من اقتصاد میخوندم، اصلا رابطه دپارتمان ما نداشت.
چه ولی که این باحال. میومد پیش من اینو بیاریم برای تو این کامپیوتر، اینم جای تو جا داده بود چه محصول خوب. چه استاد خیلی خوبی خوب بود. بوده. هر اصلا خوبی بود. اصلا من از فرودگاه رسیدم اومد دنبالم، من برد خرید، گفت بیا من بچه اول گروسری تو برات میگیرم. من چیزی 250 300 دلار برام نه خرج کرد. بابا حالا اون جدی؟ موقع من دانشجو بودم، پول اینا که نداشتم دیگه. خب اون خیلی مثلا خیلی باحال بود. من ناهار بردم بیرون. چقدر خوب. آره خوب بود. بعضی وقتا یه ذره اذیت می‌کرد که مثلا وای دیگه نمیدونم بالاخره باید یه پروژه‌تون ذره اذیت مونده. بکنه. آره یه ذره اذیت استرس می‌کرد. میده. یه ذره استرس، چون خودش هم خب مضطرب می‌شد. خودش اسیستنت پروفسور بود، هنوز چیز نشده بود، تنیور نشده بود. خودش هم نگران بود که چیز بود که نکنه مثلا اسیستنت تیم تبدیل به تنیور نشه و اینا. ولی اون می‌خواست سریع پیش بره، منم می‌خواستم سریع پیش برم. در حدود چه 2 خوب. سال من مستر رو جمع کردم، پیپرمو دادم که ACM رفتیم سری. این پیپر آخری رو میتونیم ببینیم. دو تا اول. پس اون لینک اونو بده. رو اسمت پیدات میکنن. همچین زرنگه. اصلا من شوخی کردم، دو تا اولم بد نیست. آره. ولی خب. اینو دادیم. خیلی اصلا بعد حالا موضوع چی بود؟ موضوع این بود آقا با LLM ها، یعنی LLM ها که نه، ولی ترانسفورمر های گنده، این حالت LLMی، یعنی اینتراکشن تعاملات پروتئین ها رو پیش بینی کنیم که حالا یه پروتئینی که ما اینجا داشتیم پروتئینی بود که از باکتریا میومد، یه پروتئین دیگه داشت از ویروس ها میومد. حالا یه خب. تکنولوژی هست به نام کریسپر، شاید اسمش شنیده باشید، خیلی مشهور شده بود برای جین ادیتینگ. پروژه من اون بود. من اصلا نه بیولوژی خونده بودم، نه ایده‌ای داشتم، نه شیمی میفهمیدم. همه اینا که داشتم میگفتن که اینا به چه درد می‌خوره. خب. رسیدم به نقطه‌ای که من شروع کردم تو دانشگاه کورس بیولوژی برمی داشتم. یعنی اصلا همه اون کارهایی که شاید اون موقع نکرده بودم و آخر مجبور شدم بکنم. ولی باز خوشحال بودم چون چی میگن on my own term، یعنی با شرایط خودم اینا انجامش دادم. من مجبور نبودم آفرین. که گفتم آقا من میرم برمی‌دارم اینا رو یاد میگیرم و اینا انجامش میدیم. حالا تو بیولوژی برداشتم یکم، حالا مثلا اینقدری بیولوژی پیچیده‌ای نبود. پروتئین چیه، دی ان ای چیه، آر ان ای چیه، اینا رو فهمیدم چیه. میتونستی به خانواده بگی من پزشکی هم خوندم. آره خوشحال شدم. من مامانم اتفاقا خیلی سالها معلم زیست شناسی بود. بعد من گفتم آخر دیدی قرار این چیزا رفتم زیست شناسی. آره خلاصه آقا اون پروژه رو دادیم. بعد حالا چی کارا کردم در دوران که باعث شد من راحت شغل بگیرم؟ چون من قبل اینکه فارغ التحصیل شم، من سپتامبر فارغ التحصیل شدم. من از جون کار میکردم، یعنی خب چه شغل سالی؟ ML بهم انجینیر بگو. گرفتم. جون سپتامبر چه سالی؟ 2023. آره من 2023. سپتامبر 2023 فارغ التحصیل، از جون 2023 من دارم به عنوان ML انجینیر کار میکنم. خب. و حالا چی شد اینطوری شد؟ من همونطور که گفتی یکی ارائه دادن خیلی مهم بود. نه حالا همون سال بعدش فارغ التحصیل شده بودم. دانشگاه یه مدت چیز داشت که برای فارغ التحصیلان سال قبلش یه سری جایزه ها میداد. من برنده بهترین جایزه انجینیرینگ شدم. آفرین. خیلی جالب بود واسم. بودم که من اومدم بیولوژی خوندم و اینا بهترین جایزه ریسرچ انجینیرینگ گریجویت های اون سال رو من بردم. و حالا استادت هم حال کرد. استادم که خیلی حال میکرد با من. مثلا اینطوری منو میدونید مثلا میگم چرا همونجا اپلای کنید، الان این استاد دوباره بخواد ایرانی بگیره منو یادش میاد. میگه خب من یه دانشجوی گرفتم ایرانی باهوش بود، مثلا گرفتم. دانشگاه آره وایلی اومده بود. من اگه یه ایرانی دیگه یا البته همین بعد از من همینطوری ایرانی میگیره، یعنی اصلا من و آخه یکی از بچه‌هاش هملویامون باهوشن واقعا. آره. خب بچه‌های من باهوش یکی از حالا چون هملویامون میدونم ما کنکور داریم، اونا میدونن ما کنکور داریم که یه روز ممکنه حالت خوب نباشه احتمالاً. یه دفعه خراب شه کنکور. آره این خیلی نامردیه اصلا. خیلی واقعا یک نامردیه. روز سرنوشت تو عوض دقیقاً درسته. آره ولی من و هملویم ایرانی بودیم اون سال. ما 2 نفر رو ایرانی گرفته بود. جفتمون خیلی خوب عمل کردیم. اون خیلی خوب عمل کرد، اونم جایزه برد. اونم پی اچ دی ولی بود اون دوست من که و اونم جفتمون خاطرات خوبی به جا گذاشتیم. و بعد از ما الان رفتم لبش نگاه کردم دیدم چند روز درس ایرانی دادن. خوشش اومده. و آره خوشش اومد. و حالا مثلا دانشگاهی که ما اومده بودیم میره نگاه میکنه میگه خب آقا اینا مثلا این دانشگاه دوباره کسی اپلای کنه خب احتمالاً مثلا اینا خیلی خوبه. آره. بعد این خیلی مهمه واسه همین دانشگاهایی رو برید که سال ایرانی مثلا قبلا اگه میدونید آره مثلا اگه کار خوبی کردن دیگه خیلی آره. خلاصه اگه بچه بوالی گوش میکنید دانشگاه ساسکاچوان رو بزنید. خلاصه
اونطوری شد آقا ما اونجا جایزه هم بهترین ارائه هم جایزه بهترین ارائه رو سیستم شناسی بردم، هم جایزه بهترین آفرین. انجینیرینگ رو بردم و نهایتا آقا ما رسیدیم به اینترویو و اینا. من گفتم خب آقا من 3 ماه دیگه قراره فارغ التحصیل. استاد هم اینطوری بود، آدم خوبی بود ولی آدم اصلا دایرکتی هم خب ببین سپتامبر بعد من دیگه تو پول نمیدم اوه. دیگه تموم شد. خب دیگه آه. گفت بگیری در تو بعد فارغ التحصیل هم بشی و بیا این پیپر هم تموم کنی. هم با پیپر میدادم، هم با جاب میگرفتم، هم با فارغ التحصیل تیسیس رو تمام وای. میکردم، هم دیگه از سپتامبر بعد پولی در کار نبود. چقدر سخت. آره مثلا استادای دیگه من میدونستم که بعضیاشون تا 1 سال بعد هم حتی تا 3 سال هم به دانشجو پول میدن. اصلا من بود ببین پول دیگه نرکانی. بعد گفتم اوکی آقا کار رو در میاریم. بعد دیگه حسابی من افتادم توی تایم کی بود، تایم می 2023. گفتم آقا شروع کنم اپلای جواب و اینا و دوباره کلی اپلای کردم، هیچ کی جواب نمیداد. یه دونه اینترویو گرفتم شرکت زیمنس که معلوم شد آقا ایرانی‌ها تا پیار نداشته باشی اصلا تو رو چیز نمی‌کنن. بعد حالا از این honestly اینترویوشم رد شدم، جایی نیست که بگم فقط مشکلم بود. به من لید کد داد، من اونجا اصلا نمی‌دونستم لید کد چیه، آقا اینا چیه. من فکر من اینجا اومدم رول ML داری و من میگی نمی‌دونم برو داینامیک پروگرامینگ و اینا. اصلا من اصلا فهمی از اون قضیه نداشتم که اصلا لید کد اینا چیه. بعد از اون تازه فهمیدم این داستانا چیه. بعد اون آره. رد شدم. یه چند تا دیگه اینترویو دیگه هم نگرفتم همینطوری. فقط یه کاری که می‌کردم لینکدینمو اکتیو نگه داشته بودم، الانم همینطوریه. یه نفر از یه شرکتی تو ساسکچوان، هم ساسکچوان بهم پیام داد که من دنبال اینم که یه نفر رو ML هایر کنم، پروفایلت دیدم، اگه می‌خوای فردا بیا اینترویو. مثلا من باشگاه بودم ساعت 6 موبایلم میره خودم 6 عصر درو نوشته بود فردا ما صبح بیا اینترویو اگه می‌خوای. گفتم میام. میام. خلاصه رفتیم و اینترویوش لید کد اینا نداشت. شرکتی بود که برای ریال استیت بودن ولی AI برای ریال استیت و ساختار برای چیکار ریال می‌خواستن استیت و اینجور بکنن؟ کارا. دنبال این بودن که مثلا اینا کلی مشتری که داشتن، این مشتری‌ها مثلا پراپرتیشون رو می‌خواستن منیج کنن. مثلا می‌خواستن دیگه خودشون هی به کسایی که می‌خوان بیان وقت بگیرن در تماس نباشن. می‌خواستن یه AI وقت بده، کلندر رو ببینه. یه حالت اوایل LLMA بود دیگه سال 2023 اینا. اسکیجولینگ می‌خواستن راه بندازن دنی؟ اون بود. بعد کلی مثلا بیل هر ماه میومد برای کلاینت ها، اینا می‌خواستن اینا پروسس بشه. اینا عکس بود اسکن شده بود. خب مثلا پارسل تکست نبود. اینا رو بعد مثلا با پراپرتی منیجر بوده سیستمش اینجوری. پراپرتی می‌خواستن کارهای پراپرتی منیجمنت رو کلا ساده کنن. آره مثلا یه نفر اگه می‌خواست عکس خونش رو بذاره توی مثلا اونجا که مثلا خونش رو بذاره برای رنتی برای فروش، مثلا این مدل ما میومد آقا مثلا همه چیزای خونه رو در می‌آورد. مثلا این یک واحد یک خوابت یا 2 خوابت اینا رو داره، نمی‌دونم نور مثلا LLM رو، یعنی LLM که نه VLM حالا الان بهش میگن VLM، یعنی اون رو به عنوان اینپوت می‌گرفت، مثلا دیسکریپشنش رو میداد، نمی‌دونم با کاستمرها چت می‌خواستن بکنن اینا رو هندل می‌کرد. اگه مثلا پول برق، آب، گاز اینا بیلا میومد اینا رو ما میدادیم، بعد این LLM دوباره میومد اینا رو پر می‌کرد. خلاص خیلی یه همچین سیستمی بود. استارتاپ بود یا کمپانی بود؟ کمپانی بزرگ بود. 30 سال بود این کمپانی بود. بیسشون هم کالیفرنیا بود. بعد سانتا باربارا بودن. یه دونه آفیس هم ساسکچوان رو رندوم داشتن. چرا؟ چون یه استارتاپی اینجا قبلا تو این کار بود، اینا اون خریده بودن سال‌های پیش، 10 سال پیش، و اینا یه آفیسشون مونده بود ساسکچوان. از شانس خوب من خوشبختانه و تنها جایی بود که واقعا از این کارا می‌کرد. کل ساسکچوان هیچ کس از این کارا نمی‌کرد. زیمنس هم اپتیمایزیشن هاردور و اینا بود برای ML. چون فقط به همین دلیلم منو هایر نکردن، چون من ایرانی بودم تو لیست اون چیز سانکشن US و اینا. سانکشن بوده. IBM هم همینجوریه. آره. یعنی علاوه بر اینکه اینترویوشن رد شدم، بعداً فهمیدم که اصلا نمیتونستم هایر شم. بعد خلاصه نمیدونم، شاید اینترویو رو ببین فاجعه ندادم ولی خوبم ندادم، ولی شاید اصلا اینکه جواب دیگه ندادم این بود که پرسیدم آقا من ایرانی ام، شما مطمئنید این قضیه حله؟ و بعد دیگه بعد از اون خیلی سریع ردم کردن. تازه ایرانی هستی. اگر پیارم نداشتی اون موقع اونم دیگه باز یه دونه خب دیگه پیاره یه ذره کمک میکنه. آره دانشجو بودم دیگه، تازه از دانشجویی درم نیومدم از دانشجویی. خلاصه رفتیم و این اسم شرکت یاردی بود. یاردی که فامیلی CEO بود. حالا یاردی یک فامیلی اسم هندیه. بعد CEO هم مثلا هندی بود. کلا بیس کمپانی هم مثلا یه بخشش تو هند بود، یه بخشش تو آمریکا بود.
و یه مثلا کانادا. بعد خلاصه اونجا کارم این بود و از این LLM ها و اینا رو کار میکردم و پراسس دید و خوب بود، خیلی چیزا یاد گرفتم. تیم اولش خیلی تازه بود، مثلا یه تیم 6 نفره بود، آقا کامپانی 10,000 نفر بود اینا که و تیم خودتون اول باید مثلا 6 یه نفر اکیپ بود. رو درست میکردید دیگه، این خیلی آره. باحاله که خودت یه چیزی رو دارید از اول 5-6 نفره درست میکنید میارید بالا. بعدش کجا اه، رفتی؟ بعد دیگه داشتم دوباره افتادم تو اپلای جاب دوباره و آقا هیچ کی دوباره با این حال باز جواب نمیداد. یعنی اصلا اینطوری بود که هر موقع من وارد اپلای میشدم اینطوری بودم هیچ کی جواب نمیده. رندوملی میخوام بگم اینستاکارت بود. من اینستاکارت چون کاستومر اینستاکارت بودم استفاده میکردم ساسکچوان چون هوا سرد میشه. حالا یه پروتیپ این چیزا رو استفاده کنین، اوبر بگیرید، نمیدونم اینستاکارت بگیرید و اینا. مثلا گروسری ما میدادم اونا می آورد، چون آقا توی منطقه آره 40 تو نمیخوای بری، هیچکی مثلا نمیره بیرون. ماشین هم نداری، نمیخوای بری گروسری تو بخری، یه $5 میدی یارو میارتش تموم میشه. بعد ما کاستومر بودیم اینستاکارت اینا، ای چه باحال، مثلا من که کاستومرم برم مثلا اونجا یه کاری هم بکنم. اپلای کردم و اینا. خب اینستاکارت جایی که اینترویوش حالا الان براتون میگم، اینترویوش خیلی سخت، خیلی اینترویو پروسس سخت که دارم میگم، معنی پروسس طولانی، یعنی مثلا خیلی راحت میتونی چیزش کنی، مثلا اینترویو مثلا سخت. حالا میگم چه جوریه. بعد 3-4 تا پوزیشن تازه داشت تو کانادا هایر میکرد اینستاکارت، داشتن بیس داشتن ولی تازه آره. داشتن به این فکر میافتادن کانادا رو هم یکم مثلا هایر کنیم. خب چرا؟ دلیلش اینه که انجینیر های کانادا تالنتشون خیلی خوبه. خلاصه آقا این ما اومدیم اپلای اینجا چجوری دیگه. بودش؟ اپلای تو آها. کسی کمکت کردش یا نه خود رفتی نه رو سایت راستش مستقیم؟ نه، من از لینکدین استفاده میکردم و همینطوری نگاه میکردم چی میاد میزنیم اپلای پر کن. یه چیزی هم بهتون بگم، این کاور لتر رو اینا رو هیچکی نمیخونه واقعیت، یعنی خودتون اصلا خسته نکنید، رزومتون رو با جاب عوض کنید خب، ولی کاور لتر رو اینا. حالا من یه سرویسی هم خودم راه انداختم بعد از این داستانم، بعد که بچه‌ها بهم پیام میدن که چیکار کنیم و اینا، که چه مثلا یه خوب. ساعت میشینم رزومه بچه‌ها رو نگاه کنیم با هم میریم جلو. و ولی حالا جنرال ادوایس هم اینجا میگم که حالا کسی اگه خواست همینجا بشنوه. ولی آره این رزومه ها رو مثلا میذاره با جاب هماهنگ کنی. بعد مثلا مخصوصا حالا این از این استفاده تموم کنم بعد برمیگردم. باش آره یادآوری کنم این موقع یادم رفت. ولی باش. اینستاکارت خلاصه آقا من اپلای کردم به منیجری که رول رو پست کرده بود، یه پیام دادم که منیجرم همین امروز هم داره میره بعد از این پادکست قراره باهاش خداحافظی کنم. آخه آره خیلی حالا داستانش میگم، ولی اون بهم گفت بیا چیز کن، بیا با هم حرف بزنیم. یعنی خیلی آدم ویژنری بود، یعنی میدونست که من از دانشگاه تاپی نیومدم، میدونست که مثلا من الان اون شرکت میرسم میادم بعد نبودم، میدونست مثلا من از شرکت سیلیکون ولی نیومدم، ولی مثلا یه دست رزومه‌مو نگاه کرده بود دیگه بود خب این مثلا این کارا رو کرده، اینا رو داره مثلا کارا. تا آدم ویژنری بود. گفت باشه بیا نیم ساعت اینترویو اول باهات میرم مثلا. گفتم نشد دیگه، گفتم دعوت کردم میام. بعد دیگه رفتیم و سوال کرده خب اینو چجوری انجام دادی، اونو چجوری انجام دادی. دید که نه اکچولی میفهمم دارم مثلا راجع چی حرف میزنم. مثلا خب خب این الگوریتم مثلا این ما یه مدلی ما استفاده می‌کردیم، حالا مایکروسافت خود اسمش چی بود، ولی کارش این بود که آقا یه مدل تو تاوری بود که یه بار داکیومنت میگرفت یه بار تکست میگرفت، از خروجی مثلا به تکست و اینا میتونست بده. واسه اینو برام شرح بده، منم شرح دادم آقا اینجوری کار میکنه و اینا، چون پیپرش خونده بودم. خب باشه. بعد دیگه دوباره رفتم با مرحله بعد تقریبا بعد جالب این اینترویو رو من خیلی اصلا این شرایط چیزی بود، داشتیم اسباب کشی می‌کردیم، داستانی بود وسط دوست داشتم اینترویو میداد. بعد خلاصه آقا رسیدیم به اینکه گفت یه اینترویو دوم HR بود، من زنگ زدن گفتن لیت کد ندادی؟ چرا ببین 8 تا اینترویو شد. اوه اینترویو شد. 8 یا خدا. واسه این میگم که خیلی سخت بود که خب اصلا یه استامینایی میخواست، لازم مغزی که بتونی اینقدر اینو طی کنی. اینترویو دوم گفت آره بیا چیزو HR با اون حرف زد، ریکروتر با اون حرف زد، خیلی نایس بودن خیلی. اینا گفتم ببین خیلی خوب اینترویو اولش خوب بوده ولی ما تو ساسکچوان هایر نمی‌کنیم، رول ریموت بوده. گفت ببین اگه میخوای و موو کنی آنتاریو BC یا البرتا. منم اینطوری بودم بی خیال یه حال داره جایزه چه ساسکچوان داریم زندگی اونو میکنیم داره خوش میگذره. خب چون کار داشتم درآمدمون بد نبود نسبت به اونجا، درآمدش بالا نبود ساسکچوان ولی نسبت به شهر درآمد خوب، چون شهر کم از زندگی بود. ولی همسایه‌ام بود نه بابا بیا برو چیز میکنیم برو ببین چی میشه و اینا. منم گفتم خب اوکی بریم مرحله 3. مثلا همسایه‌ام قانعم کرد که نه ادامه بده. گفتم باشه.
بعد گفتن بیا لیت کد. بعد من لیت کد رو کم کم شروع کرده بودم قبل از اون داستانا، مثلا همون قبل اینکه به فکر اپلای بیفتم گفتم روزی یه دونه لیت کد من حل میکنم. اینو با خودم گفتم بعد نشد روزی یکی شد، مثلا هفته 2-3 تا واقعا میکنم دیگه، هفته 2-3 تا لیت کد حل میکنم. حالا شاید یه زمانی یه روزی ما با اینترویو رسیدیم جایی لازم آره شد. یه بک‌گراند یا لیت کد داشتم، یه ستی هست اسمش ست بلایند 75 یا حالا اسنشال 75، اسمای مختلف داره بچه‌هایی میخوان نگاه کنن توی هم سایت لیت کد هست، بزنید 75 یعنی 75. اونو کم کم داشتم حل می‌کردم. بعد یه من گفتم آقا اینترویو 2 هفته دیگه بیا لیت کد و اینا. بعد به من فرستادن چیا رو ازت می‌خوام. گفتن احتمالاً ازت لیت کد می‌خوان و بعد ام ال نالج مثلا احتمالاً اینو می‌خوان. بعد منم رفتم شروع کردم تون لیت کد زدن. آقا یه دفعه خیلی امرجنسی 2 هفته شدید لیت کد اینا. بعد همزمان اینترویو چیزام داشتم ام ال نالج که دانش ماشین لرنینگ من چقدر. و بهم گفتن که بیا این کتابه رو بخون. آقا دوباره تو هفته نشستم یه کتابم خوندم. کتاب مال کورس استنفورد این همین آقای اندرو انگ بود. یه کورسی داره سی اس نمیدونم 229 اگه اشتباه نکنم، کورس خیلی خوب پیشنهادش میکنم فری یوتیوب. اون رو تون خوندم، یه ریویوی بود واسم خوب بود. آره بعد تون دادم و رفتم اون رو دادم. لیت کد حالا اینم بگم، حالا خیلی از من میپرسن که آقا مثلا چند تا لیت کده، مثلا اگه خراب کنی چی میشه؟ 2 تا بیشتر نیست معمولا. اگه مثلا تایم لیت کدتون 45 دقیقه است، هر لیت کد حدودا یه رو بالا 20 دقیقه بهتون وقت میده، یعنی 2 آره یا 3 تا ماکسیمومه. اون رو دادم، اولی رو حل کردم ساده رفت جلو. دومی رو 80% مثلا حل کنم. مثلا گفته بود که باینری سرچ کنیم از راست یا یه چیزی بود یادم رفته چیه، یه حدود تقریبا میدونم چی داره رو یه سال میگی. یا نیم 2 سالی آره میگذره یادم میدونم. رفت. گفتم ببینم میتونم باینری سرچ الان برات رو هوا پیاده کنم، اون از راستش شاید نتونم. حالا میبریم جلو. حل کردم و اینا خلاصه گفت. ولی این وسط خیلی من حالا یه متدی هست، متد ریاکتو یا چیزی ریپیت، یعنی سرچ کنید میاد. من خیلی افکارم بهش میگفتم خب من فکر می‌کنم اینطوری باشه اونطوری باشه، آره باید خیلی باش حرف کامیونیکیت بزنی، کردم. بیشتر منظورش اینه دقیقاً که اونا حرف بزنی باهاشون و دونه دونه استپ بای استپ بری جلو. پس میخوای تا الان اینجا رو استاپ کنی، چون من باید اینو احتمال 2 قسمتش کنم، چون آخرش که میخوایم به جاب برسیم خیلی مهم‌تره. خب برای آره بچه‌هایی که چه جوری تو این همه پروسه رفتی. خب اینو تا اینجا نگهش می‌دارم، یه دونه اینویتیشن برات میفرستم. آره آره دمت عادیه. گرم، من مرسی. استراحت کنم تو هم استراحت آره کنم. تو هم خیلی یه خوب بود تا استراحت اینجا، بکن خیلی تا خوب پیش بردی. عالی بود، عالی هاست عالی. خیلی خوبی بود. دمت گرم قربونت، فدات شم. میبینم بعد فعلا دوباره. قربونت، فدات شم، فعلا خدا خدا نگهدار.